به حضورتون که یه مقداری تمپوی صحبت کردنتون رو باید بیارید پایین‌تر. یعنی چی؟ یعنی سرعتتون. من با شبانه‌ای که صحبت می‌کردم یه رکورد می‌انداختیم رو میزش می‌کردیم صحبت. آخه می‌دونی انگار که مثلا شما 24 ساعته 48 ساعته. جدی میگم. یه چیزی حالتی هست. من خیلی آدم ناجوری بودم. یعنی اینو قبول دارم. مثلا کسی از من یه سوالی می‌پرسید یه جورایی مثلا می‌فرستاد سمت دربه. به نام خدا، سلام، وقتتون بخیر. من محمد مهدی عسکری هستم، میزبان پادکست کاریگر و خیلی خوشحالیم که با یه اپیزود جذاب دیگه در خدمتتون هستیم. امروز یه مهمان خیلی دوست داشتنی درجه 1 و متخصص داریم مثل اپیزودهای قبلی، اما فرق این اپیزود با اپیزود قبلی اینه که خیلی دوستانه میخوایم بریم جلو، دوستانه تر. البته عادل طالبی عزیز اینجاست. عادل جان سلام، خیلی خوش اومدین به کاریگر. مرسی، منم سلام عرض میکنم و امیدوارم که صحبتایی که میکنیم برای کسی که میشنون مفید باشه. سلامت باشی. مرسی که دعوت ما رو پذیرفتی و اینکه چرا انقدر سخت میشه شما رو پیدا کرد حقیقتا. نه والله از من راحت‌تر با کی تونستی همین کنم. آره البته اینم هستش، ولی خب یه بازه، یعنی من که وقتم کمه، میرم اینور میرم اونور کار دارم اینا، ولی فکر کنم ارتباط گرفتن راحته. ارتباط گرفتن که انسان خیلی راحت بود، ولی این منشی و هماهنگی نه حقیقتا خیلی اذیت شدیم سرمون. خب دیگه به همون کار زیاد باشه، درگیری زیاد باشه، میدونی آدم خب باید به برنامه‌اش برسه، مجبوریم که یه سری هماهنگی رو انجام بدیم. سلامت. نه تو من درستش همینه به نظرم. حالا پسیم یه شوخی کلی هم توی اول صحبتمون داشته باشیم. خب یه خورده با عادل طالبی آشنا بشیم. اولا اینکه ببینیم عادل طالبی متولد چه سالیه، اصالتا کجاییه، متولد کجاست و بیایم شروع کنیم مباحثمون رو اینجور. من متولد تیر 56 ام. همدانی هم هستم، بهار همدان. آره یه شهری تقریبا 15 کیلومتری همدان. درست. و پدر و مادر اهل اونجان. من تو خودم توی پایگاه نوژه دنیا اومدم، پایگاه در واقع سوم شکاری. بله. چون پدرتون نیروی هوایی بود در ارتش و جای مختلف هم بودیم، ایلام بودیم، آبادان بودیم، نمیدونم تهران بودیم، همدان بودیم، پایگاه مختلف بودیم چون نظامی هر 3 سال یه بار یه جای ایرانه. درست. جاهای مختلف بودیم. یه چند سال ما تهران موندیم، پدر دیگه رفت خودش ماموریتشو رفت و بعدم که همون دیگه بعد برگشتیم همدان و بعدم که دبیرستان و بعدم که دانشگاه تهران، دانشگاه آزاد تهران شمال. خیلی اسکیپتور همینا رو رفتین جلو. آخه دیگه عادی دیگه. آره. یه بچه‌ای اختیارات هم دست خودت نیست. بابا ترجمه ببره بعد بگی چشم، مامان ترجمه ببره بعد بگی چشم. در واقع من 17 سالگی دانشگاه قبول شدم. من سوم ابتدایی جهشی خوندم. 17 سالگی دانشگاه قبول شدم، اومدم تهران، دوباره تنها دیگه اومدم تهران. تازه زندگی اونجا شروع شد. یعنی جایی که خودت تصمیم میگیری، خودت انتخاب میکنی و الی آخر. تا 17 سالگی هیچ انتخابی من نداشتم. انتخابا بعد قبل شده بود. گفتنی هم نیست واقعا. درست. مثل هر بچه دیگه بازی کردیم، مثل هر بچه دیگه شادی کردیم، مثل هر بچه دیگه دعوا کردیم، مثل هر بچه دیگه گریه کردیم، قهر کردیم، آشتی کردیم. همه اتفاقی که برای هم افتاده برای ما افتاده. خب پس 17 سالگی اومدین تهران و دانشگاه چی شد؟ دانشگاهی که دانشگاه آزاد تهران شمال بود. خدمت عرض کنم اون موقع سر ظفر بود تو شریعتی. بعد بردنمون سمت اول تجریش، بعد بردنمون خیلی دانشگاهش خیلی آواره بود. الان تو حکیمه یه ساختمان عظیم واسه خودشون امپراتوری باز کردن با پولای ما، ولی آره تو بیغوله هایی میرفتیم. یه دونه سر صدر بود، شریعتی سر صدر بود. بعد رفتیم قبادیان و به 8 سالی تقریبا توش من یه لیسانس گرفتم بعد از 8 سال. بعد 8 سال. آره. یعنی چند ته؟ من 74 رفتم 16 ته یعنی. آره. البته من خیلی از همدان که اومدم خب رفتم سر کار، مجبور بودم. اما اولش رفتم توی پارکینگ کار کردم. بعد خب خرج گرون بود، پدرم یه خیلی نظامی بود و به هر حال پول میداد، هزینه ها رو میداد، ولی خب اونقدری که ما دوست داشتیم بالاخره هر جوون دوست کار بکنه، خودش خرج بکنه، بالاخره هزینه‌ای که داره و لذتی که ما از دنیا ببره. و دیگه رفتم سر کار. بعدش هم رفتم یه شرکتی کار الکترونیک، البته که الکترونیک نه، لحیم می‌کردیم با یه هویه و یه سیم دستمون بود و خلاص دستگاه جوجه کشی سرهم می‌کردیم، اسمبل می‌کردیم. بعد رفتم شرکت پارس بایت، اونجا کامپیوتر اسمبل می‌کردم. بعد رفتم تهران تلکامپیوتر، اونجا هم همین بود کارم و برنامه‌نویسی می‌کردم. بعد یواش یواش به پروژه گرفت و برنامه حسابداری اینا. سال 76 تقریبا من درآمد خوبی داشتم با برنامه‌نویسی و نرم افزار حسابداری اینا. این بود که کلا درس رو ول کردم، تو دانشگاه ول کردم. مثلا احساس کردم چه کاریه. کار درستی هم فکر کنم کردین دیگه. نه حالا میگم بهت یه 2 سالی نرفتم تا 78 79 2 سال نرفتم. بعد یهو دیدم هر شرکتی ما میریم یه
منطقی که اصلا هیچ حالیش نیست، نمیدونه برنامه چیه، نمیدونه کد چیه، هیچ حالیش نیست، شده سرپرست و مدیر واحد کدنویسی و حالا الان اسمش شده سی تی او، موقعش نمیگفتن سی تی او، میگفتن مدیر تیم. خلاصه ما که همه کار رو انجام میدیم باید زیر دستمون بگیم دیپلم است. بعد دیگه جا خوردن که من این همه یعنی اصلا یکی از شرکت‌ها رو اسمشو نمیارم، ما یک سال باشون کار می‌کردیم، خیلی هم خوب کار کرده بود اونا. بعد یه سرپرست بیرون آوردن، مثلا مدیر گفت من این هم کار کردم، این نرفون من نوشتم، اینو من انجام دادم، اتوماسیون رو من دیولپ کردم، یه نفری یه حساب برات 6 ماه نوشتم. بعد از رفتی یه نفری که هر از به تشخیص نمیده آوردی گفت ایشون از دانشگاه من حالا دادن امریکایی کجا فارغ التحصیل شدن، معدلشون نمیدونم 18 بوده، حالا چون شما چجوری به خودت اجازه میدی حرف بزنی؟ این جمله اون لقطه رو به من زد که آقا تو هر چی هم کاربلد باشی اینجا یه جایی ممکنه از اون ملکه، چون من به ملکه اعتقاد ندارم واقعا، ولی خب به خاطر همین جمله برگشتم و لیسانسمو دوباره گرفتم دیگه. تو به خاطر همین 8 سال آره دیگه دوباره گفتن از اول باید بگی، یعنی در واقع اونو کنسل فقط دیگه کنکور نخواستن، گفتن اوکی و یه جریمه هم دادیم و ولی گفتن دوباره واحد از اول که از اول شروع کردیم و دیگه 82 من فارغ التحصیل شدم. تو یه رشته فکر کنم کامپیوتر، مهندسی کامپیوتر، نرم افزار. پس شروع کلا فعالیت حرفی شما برنامه‌نویسی بوده؟ اصلا کلا من از سال دوم دبیرستان عاشق برنامه‌نویسی شدم. سال سوم دیگه کلا برنامه‌نویسی می‌کردم، سال چهارم هم که بازم برنامه‌نویسی می‌کردم، دانشگاه برنامه‌نویسی می‌کردم، برنامه‌نویسی می‌کردم. خب حالا الانم برنامه‌نویسی می‌کنم. آره آخرین باری که برنامه‌نویسی کردم دیشب بوده. تو الان این نیاز به برنامه‌نویسی ندارم، الان فقط برای تفریحه. یعنی صرفا حالت فان نمیشه یه معتادی، میدونی کسی که به کدنویسی بلدن نمیشه مثلا تا من تسک بزنم که ببینم بچه‌ها بخوام کدو بزنن احساس من خودم بزنم راحت ترم، میدونی هر چی هم به خودم میگم لعنتی نکن این کارا، تو هم مدیری، تو فقط فکر بکنی، تو باید ایده بدی، تو باید نظارت بکنی، اعتیاد. آره یه جایی احساس میکنی باید اینو خودم انجام بدم، ولش کن نمیخوام تسک بزنم، خودت انجام بده. خب من قبل از که حالا صحبتمون رو بریم جلو، من اجازه رو گرفتم که حالا بگیم عادل خان، عادل جان اینا، قراره که بگیم عادل جان. آره جان بگو. عادل بگو. خیلی هم عالی، چشم همون عادل رو میریم جلو. خب عادل جان برای ما حالا صحبت کردی در مورد مسیری که اومدی، یه بازه‌ای دوچار ورشکستگی شدی، یه سری فشارهای خیلی شدید روانی هم براتون پیش اومد. یه خود در مورد این بازه میخوام برامون صحبت کنم. همون حد فاصله سال 79 بود دیگه که ما از یک طرف یه شرکتی رو انداختیم رو کارت اینترنت میفروختیم، بعد بلد نبودیم پرایسینگ رو، بعد هزینه‌های جنبی رو نمیدونستیم، مطالبات مشغول اصول رو نمیدونستیم چیه، خیلی جا رو نمیدونستیم. الان نگاه می‌کنم میگم خدا چه جوری ما رفتیم شرکت رو انداختیم، برای چی این کارو کردیم، دیوونه بودیم. الان میبینم هی بچه‌ها رو هول میدن به سمت کارآفرین، میگم میدونید مالیات چیه، میدونید تامین اجتماعی، چرا این بچه‌ها رو میفرستید کارآفرین؟ این دولت لعنتی داره هی این آتیشو داغ میکنه، ولی واقعا اینه که کارآفرینی اینطوری نیست که اینا میگن. واقعا انقدر مشکلات داری، شهرداری، بیمه، مالیات، مؤسسات، نهادها، ارشاد، کل کارهای بوروکراتیک میفته رو دوش اینقدر ماجرا تو اصلا له میشی. چرا ما این کارو کردیم؟ واقعا اذیت شدیم. آره خیلی اتفاق بدی بود و ورشکست شدیم و بدیهی آوردیم بالا و فکر کنم 6 7 سالم طول کشید بدیهی رو پس بدیم. مقدار چقدر بود؟ فکر کنم اون بازه خیلی زیاد بود که چون من یه اشتباه بزرگتر کردم، نزول گرفتم که اون رو بدم، بعد دوباره اون برای نزولا هم دوباره بعد نزول هم بیشتر 16 تومن تا بابا اینا کمک کردن، یعنی بدون کمک پدر و بابام و اینا نمیشه جمعش کرد. البته خودمون هم کار کردیم، خیلی زحمت کشیدم، یعنی واقعا روزی به جرئت میگم 20 ساعت من کار میکردم، یعنی 3 صبح میخوابیدم 7 پا میشدم، 3 جا کار میکردم، یعنی توی مجموعه علامه طباطبایی کار میکردم صبح، بعد میرفتم مجموعه نگاران، بعد میومدم دوباره حالا اسم جلان شده فریلنسری، اون موقعش این کار پروژه‌ای طراحی سایت میگرفتم و تا ساعت 3 صبح کد میزدم. آره با این روش کار کردن و به قول یک بچه‌ها یه بار گفتم مثل اسب نجیب و پرتوان کار میکردیم واقعا کار. ولی تا 82 تقریبا 56 دیگه جمع 87 دیگه همه به دیگه اومده بودن، دیگه خلاص شده بودن و بعد رفتم دیگه این دفعه منظم رو انداختم کنارش دیگه، خیلی با طمأنینه و با دقت و با آگاهی رفتم جلو، بدون استرس، بدون دست و پا زدن. میدونی یه وقتی برای اینکه موفق بشی دست و پا میزنی، بعد محیط باطلاق یهو میری تو بدتر، باید یه جای آروم باشی. آره باید وایس، باید زیر پات یه چیزی باشه که تو رو نگه داره تو این باطلاق. یعنی که 87 این اتفاق برای من افتاد، یعنی 87 دیگه آماده بودم واقعا شروع کردم. 92 ولی راضی نبودم از خودم، یعنی 5 سالی که گذاشتم موفقیت آنچنانی من کسب نکردم و تحقیق کردم چرا. متوجه شدم من مطالعه کافی توی حوزه مدیریت ندارم، بازاریابی رو نمیفهمم،
من متخصص بودم، برنامه‌نویس بودم، اسکیل سرور میشناختم، بی آی میدونستم چیه، اینا رو بلد بودم. فنی بودید دیگه؟ آره آدم فنی متخصص بودم. بعد برای اینکه بتونم کسب و کار را بندازم دیدم این کافی نیست، چون فهمیدم تو 5 سال بعدم نبود دیگه، ورشکست نشده بودم، خیلی با درایت و با دقت میرفتم جلو، ولی موفقیتی حاصل نمیشد. رفتم یه دوره ام بی ای مدیریت صنعتی 92 تا 94 و اون کلا مسیر زندگی رو عوض کرد دیگه. یعنی یه پله اومدیم بالا، از اون بالا نگاه چه خبره، دنیا دسته کیه، بازاریابی یعنی چی، استراتژی یعنی چی، کسب و کار یعنی چی، مشتری یعنی چی، خدمت چیه، محصول چیه، بازاریابی هر چه فرقی دارن با هم دیگه، رفتار مصرف کننده چی میگه، چگونه باید گپ‌های بازار رو شناسایی بکنی. ولی از 94 همه چی خوب جلو اومد. یعنی به جز یه مورد نیمکت بود که من که شکست خورد، به خاطر اونم من شکست نخوردم خداییش. گاج اومد گاج مارکت رو انداخت. دیگه انحصار نه، ببین بهش میگن قدرت. خب دیگه بخشش میشه انحصار دیگه. حالا اینکه ذات سرمایه به سمت انحصار میره، اون یه بحث بدیهیه، نه تو ایران. تو گوگل هم داره دنبال انحصاره، مایکروسافت هم دنبال انحصاره، آمازون هم دنبال انحصاره. شما قراره انحصار چیز بدی نیست، انحصار دولتی چیز بدیه. ببین چیز بدیه، به خاطر همینم توی امریکا قوانین آنتی‌تراست داریم، قوانین شرمن داریم، قوانین ضد انحصار داریم و خیلی هم تلاش میکنن که جلوشو بگیرن، اما به هر حال ذات سرمایه برای بیشینه کردن سود به سمت انحصار میره. خود من هم در حد خودم یه جاهای این تلاش رو میکنم که انحصار گرایی به هر حال تو ذات همه هست. نه توی مثلا کتاب صفر یک کنم خودتو خوندین دیگه، اونجا هم دقیقاً یه بررسی میکنه، میگه در واقع شرکت موفق کسایی که دنبال انحصار هستن و خب چیز بدی نیست، ولی انحصاری بده که در واقع پای دولت روش باز شه. یعنی حالت زور دیگه است. آره مثلا دولت بیاد، دولت باید رگولاتوری بکنه، میدونی، باید قوانین رو در واقع تصویب بکنه و نظارت بر حسن انجام قوانین داشته، اجازه کسب و کارها در فضای خصوصی برن جلو. اما برام میخوام بگم که حالا فارغ از خوب و بدش، ببین به هر حال انحصار که ایجاد میشه مصرف کننده متضرر میشه، انحصار که نباشه تعادل توی بازار وجود میاد، رقابت بیشتر میشه، و از اون طرف وقتی یه نفر سرمایه بالایی داره باید قوانین جلوی اون انحصار رو بگیرن، یعنی باید کمک بکنه که بازیگران خرد هم بیان، چون در نهایت در یک نگاه سیستماتیک، در تفکر سیستمی، این بیشتر به پایه سیستم کمک کنه بودن بازیگرها. وقتی فقط یک بازیگر داشته باشه، اون بازیگر تمام در واقع معادلات رو خودش تغییر میده. تو اون مدل پورتر هم داره میگه وقتی تمام اون 5 نیروی رقابتی پورتر حذف بشه، دیگه محصول مشابه نتونه بیاد، محصول جایگزین نتونه بیاد، رقبا حذف بشن. خب عملا وقتی یه دونه باشه، اون وقت این قدرت تصمیم گیری برای مصرف کننده هم پیدا میکنه، قدرت تصمیم گیری اگه واسطه باشه برای تولید کننده هم پیدا میکنه و این خطرناکه. این اتفاق نباید بیفته و باید در واقع در چنین شرایطی کسب و کارهای کوچک به همدیگه کمک بکنن و با همدیگه جلوش وایسن. دولت هم باید قوانین داشته باشه که اجازه نده که این اتفاق بیفته. خب نیمکت پس آره اون بود قدرت داشت، قول بود، میتونست 70% تخفیف بده، ما نمیتونستیم 70% تخفیف بذاریم و اون اونو جمع کرد. 2 ماه داشت میرفته رو من فهمیدم که این رو به افولی، یعنی کلا یک کسی از ما نمیخره. اونو جمع کردیم که خب به نظرم جمع کردنش خیلی خوب بود، یعنی به موقع جمع کردم، خوب فهمیدم. خیلی دیگه نفهمیدن، 1 سال بعد 2 سال بعد هی ضرر دادن تا آخر سر کوتاه اومدن، ولی من به موقع تشخیص دادم. بعدش هم که رسیدیم فکر کنم به تیزلند اصلا قبل از شروع شده بود. شروع شد، ولی خب اسمش فکر کنم خیلی نه، همون اولش هم خیلی خوب اومد جلو، تو 1 سال خوب قشنگ پوزیشن گرفت و خب خلا بود دیگه، نداشتیم همچین سایتی رو با همچین امکاناتی، چون من قبلا توی علامه کار کرده بودم، میدونستم چی میخوام، یعنی قشنگ برنامه داشتم. مثلا 89 میدونستم چی میخوام درست کنم. سال 92 برای اینکه میخواستم این ایده رو که میدونستم فوق العاده است اجرایش بکنم، رفتم ام بی ای خوندم که این موفق بشه. موفقم بود الحمدلله، خوبه خدا رو شکر. بعد اینکه حالا شما صحبت کردین در مورد یه مسئله‌ای که یه جایی حالا جسارتاً یه لگدی بهتون خورد و خب هر کسی بکنه حالا تو زندگیش یه چنین نقطه‌ای داره که یه اتفاقی براش میفته که حالا بعدش شروع میکنه به اینکه دیگه بسته. اون نقطه دیگه بسته شما دقیقاً کجا بود؟ دیگه بسته یعنی چی؟ یعنی دیگه نمیخوام اینجوری ادامه بدم، میخوام که تغییر بدم. یعنی بارها شد، همون سال 79 بود که اونطوری شد دیگه، فهمیدم آقا دیگه بس، چک دادن دیگه چک ندادم. تا الان شاید باور امسال من کلا فکر کنم 2 قطعه چک دادم، چک نمیدم، نرد میخرم، یا مثلا دیگه وام نگرفتم هرگز. بعد از اون قصه که نفسمو بنده بود دیگه هرگز وام گرفتم بس. یا با یکی شریک شدم، سرمایه‌گذاری کردیم با هم، یا علی گفتیم بریم به کار میکنیم، یا با پول خودم. پول قرض نمیگیرم، وام نمیگیرم، کارم من حرام است، حلال است، اسلام فلان. من رفتم
از نظر ذاتی میگم آقا یا اینکه به یکی متعهد باشم که این پول رو پس بدم بهش، اونو نمیپذیرم. میخوام کار را بندازیم، پول دارم خودم را بندازم، پول ندارم میرم شریک میگیرم، تو سودش هم شریکیم، تو ضررش هم شریکیم، بریم بجنگیم تو این بازار موفق بشیم. مثلا این مدل من دیگه بسته من سر اون وامه بود. یا مثلا سال 92 خب 5 سال کار کردم ولی دیدم متناسب با زحمتی که میکشم، تخصصی که دارم، توانی دارم، دستاورد ندارم. اونجا گفتم خب بسه، برو چه مگته، کجا ایراد داری، چه مشکلی داری. بعد فهمیدم که آقا با افراد مختلف صحبت کردم، گپ زدم، مثلا فهمیدم من مذاکره بلد نیستم، من چه میدونم معامله بلد نیستم، من مهارت‌های نرم ندارم، من بازاریابی نمیشناسم، مدیریت. خب همینجا یه استوب کنیم. برای اینا خوب چیکار کردین؟ خیلی بحث خوبی باز شد. اینو فهمیدم که ندارم، یعنی خب با مشاوره‌های خوبی که گرفتم، آدم‌های خوبی که مشورت کردم، رفتم گفتم من اینم چرا نمیشم. یکی گفت تو مذاکره بلد نیستی، یکی گفت تو منابع انسانی نمیفهمی، یکی گفت تو رهبری سازمان باید بری. هر کسی یه چیزی من گفت و بعد من مجموعه نداشته هام رو جلوی چشم، من فکر خیلی خفنم، مثلا سال 88 بوده دیگه. آره یه جایی بالاخره 30 و چند سالمون هم شده بود و قشنگم جا افتاده بودیم و به جایی رسیدم که انتخاب می‌کردم. یعنی یکی میومد میگفتم باهاش حال نمی‌کنم، این سایت نمیگیرم. یکی دیگه میومد تا مثلا سایت باشون می‌خوردم با قیافت حال نمی‌کنم. جدی میگم یه وقتی آره واقعا کاری کردم. یعنی پول میومد سایت رو می‌زدیم، مثلا نگاه می‌کردم دفترش تو جردن 6 تومن تو بده. این 6 تومن الان نیست، 6 تومن سال 88 6 میلیون تومان برای یه سایت، همین الانش 500 تومن خیلی سایت میزنم. بعد انتخاب می‌کردیم. مثلا یه بار یکی من یادمه رفتیم دفترش متحری بود، بعد پروپوزال داده بودیم، اونم اوکی کردم. اومدیم بعد با یکی از دوستان بودیم، گفتم که این کارش انجام میدم. چرا؟ گفتم آسانسور نداشت مرتیکه. یعنی با این دلیل احمقانه ما پروژه نه اینکه حالا بخوایم رد کنیم، ما وقتی نداشتیم، بعد انتخاب می‌کردیم. یعنی به یه جای رسیدیم که بالاخره 10 تا پروژه در ماه میومد، من باید حداقل 2 تا پروژه، نهایتا 3 تا پروژه رو میتونستیم ران کنیم. منابع محدود بود و من متوجه شدم که اگه تیمو بزرگ کنم نمیتونم اداره کنم. یعنی به در واقع ناتوانی‌های خودم پی برده بودم. یه خورده تیمو بزرگ می‌کردم از دستم در می‌رفت. مشورت هم می‌گرفتم. آره اینم کم کرده بودم. تیمم منسجم بود، 3-4 نفر بودیم، داشتیم سایت طراحی می‌کردیم. منتها متوجه شدم اینجوری نمیشه ادامه داد. اینکه من مثلا چند تا پروژه محدود بگیرم، نمیتونم تیمو بزرگ کنم، نمیتونم مدیریت بکنم، یه جای کار نه. حالا این مشورت‌ها اومد به من کمک کرد که گفتم این مشکل پیدا کردم. مثلا تیمم شد 6 نفر، پروژه دستم در رفت. بعد گفت خب مثلا یکیشون میگه تو منابع انسانی اصلا حالیت نبوده، اینا رو چرا استفاده اینطوری گفت چجوری منیج کردی، چگونه لیدرشپ بوده. بعد فهمیدم یکی اسم رهبری سازمان هست. ما اصلا فقط کلمه رهبری که به ذهنمون میومد یه چیز دیگه بود. من جدی میگم اینو، تا سال 91 هر وقت کلمه رهبر یا رهبری بود فقط یه نفر تو ذهنمون بود. من تا سال 91 فهمیدم توی 30 و شاید 6 7 سالگی بیشتر، آره 35 سالگی فهمیدم یه چیزی هست به اسم رهبری که در سازمان به کار میاد. اون لیدرشپ. آره لیدرشپ که اصلا رهبری اون نیست که ما فقط شنیدیم. این در واقع یکی از مهمترین علم، حالا نگیم هنر بگیم هر چی که هست. آره حالا یه خورده علمی نیست خیلی هم مسائل رهبری سازمان. ولی اصلا این توی سازمان کوچک اصلا مدیریت نمیخوای تو رهبری سازمان. ولی ما تا اون موقع نمیدونستیم. یکی دیگه اومد آقای تو اصلا مالی حالیت نیست. با اینکه یه بارم مجبورم نه خوبم من میدونم بدهکار چه چیزی، نه نسبت ها رو میشناسی، در نمیدونی چیه، کشف رو این گونه هست میذاره میفهمی. گفتم نه مگه باید بفهمم. خب احمق وقتی تو میخوای جوان ورشه باید بفهمی. نفهمی که همین نفهمی که نفهمید اینا رو که تا اینجا به مشکل خوردید، تا تیمت بزرگ شده دوباره دیدی به مشکل خود کوچیک کردی. و خلاصه اینها هر آدمی اومد یه چیزی به من از نداشته ها گفت و بعد مجموعه اینها به من کمک کرد که برم به سمت MBA. بعد برای MBA خب خیلی جا رفتم، دانشگاه شریف رفتم، خدمت خانم شهید بهشتی رو رفتم. منتها خب مثلا شریف که رفتم دیدم یه جوان ناپخته خام اومدن اونجا، من با هزاران سوال تو دل کسب و کار بودم، شکست خوردم، آکادمیک جلوی آره بده دانشجو که حالا مثلا می‌خواستن سربازی نرن مثلا اومدن MBA مثلا، یا چون مثلا نمیدونه کار چیه، نمیدونه کسب و کار چیه، نمیدونه بازار چیه، اومده اونجا سوالام سوالای خیلی مناسبی نبود به نظر من. بعد رفتم شهید بهشتی، اونجا هم مناسب ندیدم، یعنی آدم ولی نبودن که احساس کنم من با اینا میتونم توی کلاس بشینم و از اینها میاد. تو می‌دونستم تو دوره MBA بیشتر از استاد و بیشتر از حالا کتاب باید از دور و بریات یاد بگیری، از تجربه. اونجا نبود. رفتم مدیریت صنعتی و اونجا دیدم اینطوری هست، یعنی آدم‌هایی بودن که کسب و کارهای بهتر از من داشتن، آدم‌هایی بودن که موفق‌تر از من بودن، آدم‌هایی بودن که تجربه خیلی زیادی داشتن می‌تونستم من انتقال بدم و من رفتم اونجا و MBA رو توی مدیریت صنعتی در واقع شروع کردم. 2 سالم کارو کلا تعطیل کردم، همه پروژه هامو پس دادم، من تو پول گرفته بودیم همه رو پس دادیم، رو دیگه کار نمی‌کنیم. فعلا می‌خوام یاد آره 2 سال آره تعطیل کردم.
رفتم یه اتاق برای خودم توی جنت آباد گرفتم، نشستم اونجا. من نزدیک خونه باشه یه روبه برم بیام. آره صبح میرفتم درو میبستم میشستم مطالعه میکردم، چون انواع سی دی دی وی دی و الی آخر. روزی هفته یه روزم میرفتم مدیریت صنعتی، هفته یه روزم میرفتم کیس استادی بررسی میکردم. خب میشناختم. حالا من این سوال اینجا بپرسم، خب شما الان مواجه شدین یه بار دیگه. خب من این سوال اینجا میپرسم، شما مواجه شدین با لیستی از ندانسته ها و چیزایی که بلد نبودید و قرار بود که برید یاد بگیرید. این یاد گرفتنه چطوری انجام میشد؟ شما چطوری یاد میگرفتید؟ ببین یعنی مثلا کتاب بوده؟ ببین مدیر صنعتی خوبی که داشت اساتیدشون خیلی خفنن، یعنی یه خورده با فضای آکادمی فاصله داره. به خاطر مقاله آدم‌ها رو نمی‌فهمن. مثلا آقای محمد علی حقیقی که اومد به ما منابع انسانی درس داد، خودش هم این کارو بود، تو هم بیزینس داشت. یه جمله خیلی جالبی گفت، خیلی من باهاش حال کردم. مثلا جمله‌شو قبول ندارم الان، میدونی اختلاف نظر دارم، ولی جمله‌ش جمله قشنگه. اون زمان قبول داشت. الان هم هنوزم میگم جمله‌ش قشنگه. گفتش که کسی که چه می‌دونم سوار پرایده نمیتونه بیاد به تو سرمایه‌گذاری یاد بده. باید خودش رو سوار ماشین بشه یه سرمایه‌گذاری. حالا میگم با جمله الانم مشکل دارم من، ولی جمله خیلی جالب بود. بعد دقت کردم مدیر صنعتی دقیقاً این کارو میکنه. اگر کسی میاد منابع انسانی درس میده، قطعاً یه شرکتی خودش داره که فقط تا 200 تا نیرو داره. یا مثلا چه میدونم هومن تصدیقی که میاد برای ما در واقع تفکر سیستمی رو میگه، خودش الان تو بوتانی رو پیاده کرده، مدل ها و ارزیابی سازمان و معماری سازمان میگه، توی ری اورگانایزیشن بوتان سهم داشته. یا حالا منظور این بوده که کسی که خاک جایی رو آره تو کتاب نیومده بودن، میدونی آکادمیک نبودن واقعا خاطره. مثلا آقای کی بود خدای من خیلی مدیونشم این بشر، اما یه لحظه اسمش از دستم در رفت. آره مثلا اون شاید باورت نشه 30 ساعت فقط از ما سوال میپرسید، مثلا جواب نمیداد. هر چی میپرسید میگه خب به نظر تو شاید اینطوری باشه بهتر نیست. یعنی دائما سوال ایجاد کرد تو ذهن ما رو کلا تغییر داد نگاهمون اصلا به سازمان و به منابع انسانی. یا مثلا خدمت عرض کنم که بحث آقای شایان بود، اومد درباره حسابداری مدیریت گفت، خیلی عجیب و غریب بود. خودش مالیاتچی بوده و اومد قشنگ درباره مالیات چیه، کجا خطرناکه، کجا واردش نشید، کجا واردش بشید، چگونه منابع مالی چک بکنید، کجا به حسابدارتون اجازه بدید بره جلو، کجا جلوی حسابدار وایسید، چگونه با آدمای مالی تعامل بکنید. خب چیزی که اونجا به ما یاد داد جای دیگه رو نمیاد. حالا این میگفت آدمای با تجربه عملیاتی رو میگفتن، کتاب‌های معرفی می‌کردن، میگفتن حالا بریم بخونید که می‌خوندیم، اما در کنارش آدم‌هایی هم بودن که حتی مثلا میگه آقا چشم جهان هم دوره ما بود، آقای متولی مدیر نشر الگو، آقای چشم جهان توی توسن چی اونجا تو این شرکت مالیه، آقای که دوستان از کروز بود، یکی دیگر دوستان از سونی بود، یه دوست دیگه خانم هاشمی مدیر مارکتینگ شیپور بود، فقط اسم اینطوری اند، آقای علوی مدیر کنترل سایپا بود. خدمت اصلا و تلفیق اینا بعدش آره میخوام بگم شهاب بخشان مثلا هزاره بود، شرکت هزاره بود، همه ماشاءالله من ریزیزشون من بودم اون موقع و اینا کلی تجربه داشتن. و بعد وقتی که مثلا توی کتابی چیزی رو می‌خوندیم بعد مثلا اینو گفته، بعد مثلا شهاب میگم نه بابا این چرت و پرته، این کارو کردیم اینطوری شد. من به همین راحتی میفهمم یه الزاما هرچند تو کتاب نوشته ممکنه تو عمل اجرا نشه. بعد میرفتیم پروژه ها رو مثلا یادم بازار چریکی رو آقای حکیم‌زاده مثلا بازاریابی رو ما یاد دادن، هم خود بازاریابی رو و هم مدیریت استراتژیک بازار رو. خب برای ما مثلا پروژه بازاریابی چریکی دادن. ما سال 93 یه پروژه چریکی خیلی خفن اجرا کردیم، با هم 20 گرفتیم. من و خانم دهپور و آقای چشم جهان فکر کنم اگه اشتباه نکنم 3 نفری یه پروژه بازاریابی چریکی سنگین رفتیم. میدونی چه میدونم از این بچه بازی‌ها نبود 4 تا سوال جواب بدیم، باید میرفت کار می‌کردی. فکر کنم من اگر اشتباه نکنم توی اون 2 سال شاید 15 تا پروژه رو ما اجرا کردیم و خروجی دادیم و ارائه داشتیم و پرزنتیشن. یه جوری بیزینس اسکول آره بیزینس اسکول آره مدیر صنعتی واقعا می‌خوام مدل اینطوری نبود که بری 4 تا کتاب بخونی امتحان بدی. برخلاف تمام دانشگاه که الان تقریبا بسیار اون تمام دانشگاه اینجوریه دیگه. مثلا دکتر مشایخ مثلا این تغییر واقعا ایجاد کرده توی دانشگاه شریف اینا. تک و توک استاده اینطوری همین به استاد واسه به آدم مربوطه، سیستم اینگونه نیست. سیستم همون مدل آکادمی، ولی توی مدیر صنعتی نه، سیستم درسته. آدم‌ها در واقع میان تو دل سیستم قرار میگیرن. کار ما آقای مجاهدی نسب دیجیتال مارکتینگ ما بود، با اینکه خب من کارم دیجیتال مارکتینگ بود، از ایشون کلی چیز یاد گرفتم. مثلا نگاهی که به ما داد، من یک ابزار شناس بودم به عنوان یک در واقع مدیر ابزار، کسی که انتخاب بکنه نبودم و اون اومد ما رو برد بالا. ببینید دیجیتال مارکتینگ اینها، با اینکه ما سال‌ها داشتیم دیجیتال مارکتینگ می‌کردیم، اون نگاه رو آره اون نگاه از بالا به پایین، اون نگاه استراتژیک مدیر صنعتی این گونه به ما کمک کرد و این مسیر یادگیری ما اینطوری بود. یادگیری تعاملی بود، با هم دیگه یاد می‌گرفتیم و از هم دیگه.
خیلی عالی. من یه جمله میگم، حالا بعدش ما کلی در مورد این جریان با هم دیگه صحبت کنیم. کسی که هنوز امیدواره به این که میتوان با تلاش موفق شد. این جمله کیه؟ من لینک بیو توی حالا توییتر و جای دیگه. یه خود میخوام در مورد این جریان صحبت کنیم. ببین دیشب پریشب بود با مانوئل وانجانیانس و آرش سروری و رحمانی، محمد رضا. آره روندو داره، روندو نیمیسای تو اینا رو داره و نامدادهای رو داشتیم صحبت می‌کردیم. یه فکر کنم آرش بود کی بود گفت تو هنوزم امید داری؟ گفتم ببین جنس امید من از اون جنس آدمایی نیست که چه می‌دونم چشماتون رو ببندید کائنات به سمت شما روانه می‌کنه. روانشناسی زرد آره مثبت و اینا من اونجوری نیستم. من فقط یه قانون دارم. نگاهی کردم در طول بالاخره 43 سال از خودم گرفتیم 44 سال یه نگاهی می‌کنم می‌بینم آدم‌های ناامید قطعاً شکست خوردن. قطعاً به قهر رفتن. یعنی ناامید باشی که باختیدم. آدم‌های امیدوار رو نگاه کردن یه درصد کوچکی 5% 10%شون با دست و پا زدن تونستن یه اتفاقی رو رقم بزنن. بله 90% آدمایی که تلاش کردن هم زمین خوردن. حالا 90 که میگم 90 علمی نیست، رفته باشم فرم پر کرده باشم طبق آلفای کورنباخ 384 تا پرسشنامه داده باشم و نمیدونم با مدل لیکرت در آورده باشم، نه ولی حالا اون سنس است دیگه، شمی و شهودی. بله 90% موارد آدمایی که خیلی تلاش کردن و البته شکست خوردن و البته به قهقرا رفتن و البته به حقشون نرسیدن، اما یه 10% هم توشون موفق داریم. خب من انتخاب میکنم امیدوار باشم به همین راحتی، چون یه 10% شانس دارم تلاش بکنم، امید هم داشته باشم، جلو برم. 10% احتمال حالا چه میدونم گذر از این مراحل دشوار زندگی هست. خب موجه درسته، این موجه ناامیدیه، ولی خب تو ایران خیلی اینو که قطعا قبول داریم. ببین ما یه عالمه دلیل داریم برای ناامید شدن. دولت، قوانین، مشکلات، مسائل مالی، بحث‌های تحریم. خب برای مهم آدم خودشو کنترل. آره ببین هست. خب یه وقت هست تو در یک چیزی میتونی تغییر ایجاد بکنی، یه وقت هست واقعا نمیتونی تغییر ایجاد کنی. خب وقتی نمیتونی تغییر ایجاد کنی دو تا گزینه بیشتر نداری. حالا الان اون خانم یه چیزی گفت جمع کنی اینجا برید تغییر کنی. آره واقعا به یه جایی میرسی انتخاب میکنی یا جمع کنم برم واقعا، چون دیگه این فشار روحی و روانی نمیتونم. اوکی برو، چرا که نه، حقته. ما چه میدونم درخت که نیستیم که توی یه جایی. حالا یه میگه آی وطن وطن وطن، اوکی همه شما درست میگید، وطن هم خیلی خوب، ولی اوضاع وطن اوضاعی نیست که واقعا دوباره میسازم از وطن بشه و نمیدونم فلان. واقعا نمیشه. میدونی چرا؟ چون یه سیستمیه که فقط آدم‌های مشکل دار دارن میان. تو نگاه کن سیستم اگه سالم بود مگه امکان داشت 15 سال یارو بگه کل لباسام مال رفیقام دوست داشتم من بدن؟ ببین یه جای کار میلنگه. خب مثلا یه جمع‌بندی، حالا اینو میخوام بگم جمع‌بندی. ببین پس این کشور واقعیت اینه که فعلا امیدی به بهبودش نیست. یعنی من خودم هیچ امیدی به بهبود لااقل ظرف 10-15 سال آینده ندارم. اگر یه نفر واقعا نمیکشه 10-15 سال هم صبر کنه، واقعا باید بره. چرا نری؟ برو، دمت گرم. تو جوونی، تو انرژی داری، میخوای تغییر ایجاد کنی، میخوای دنیا رو بسازی، اینجا احتمالش خیلی کمه. منتها اگر به هر دلیل نمیری، حالا یا عرضه نداری یا رات نمیدن یا قیافت یا پیر شدی یا شرایطش نداری یا برای هر چی که هست موندی، بشینی غم بغل وامه غم بغل بگیری، چی میشه؟ هیچی. میپوسی، از بین میری. توی همین شرایط هم میشه امیدوار بود. توی گوشه‌ای آقا من نمیتونم وضع جامعه رو اصلاح بکنم، ولی به اندازه خودم میتونم تلاش کنم کسب و کاری را بندازم یا تو دل کسب و کاری که اصلا تغییر مثبت ایجاد کنم. چه فایده داره صبح برم به زمین و زمان فوش بدم، ظهر به زمین و زمان فوش بدم، برم تو توییتر قور بزنم، برم تو اینستاگرام، اتفاقی نمیفته. خودم هم مچاله میشم. من میگم آقا توی این شرایط حداقل عوامل بیرونی که بر علیه تو هم، از درون سعی کن نیروی مثبت داشته باشی، انرژی داشته باشی، به خود امید بده، به خود انگیزه بده. شاید بتونیم این چند سال رو هم بگذریم، شاید یک چه میدونم دری باز شد، شاید یک اتفاقی بیفته. آماده باشیم که روزی که میشه یک تغییر ایجاد کرد آماده اون شرایط باشیم. با ناامیدی به هیچ چی نمیرسیم. این ماجرای امید من از این دسته. یعنی امید درونیه. آره امید درونی. وگرنه که فکر کنی آقا قراره اتفاق عجیبی بیفته، نه. خب اوکی این امید درونیه. منم تمام حرفی شما زدین کامل قبول دارم. تو بخش خیلی زیادی. الان امید درونی یه جا باید بیاد دیگه. میدونی مثلا یه دلیلی باید پشت این. خب من مقایسه هست. من دیدم آدمای ناامید چه بلایی سرشون اومده، آدمای امیدوار. بعد گفتم خب من نمیخوام ناامید باشم، میخوام امیدوار باشم. متریکای دیگه این نیست. مثلا برای من این نمیدونم. ببین قطعا تو اگر همسر خوبی نداشته باشی له میشی. آره من همسرم واقعا خوبه. چه میدونم مثلا من عاشق بچه‌ام، دو تا بچه‌ام دارم الحمدلله خدا رو شکر، خیلی خوشحالم. پسر دارم دختر دارم، باهاشون بازی میکنم. آره حالا یکی بچه دوست نداره، خب شاید بچه نوایی با بچه بیاد بدتره. من بچه دوست داشتم، دو تا هم بچه دارم. اینا هست، پدرم هست الحمدلله، مادرم هست. بله. چه میدونم خانواده هستن، دوستان هستن، برادر هستن. قطعا افرادی هستن که به من کمک میکنن که
حس خوب داشته باشم. منتها از درون من هم میجوشه. توی اپیزود دوممون دقیقاً میاد مسائل جمله خیلی قشنگی گفت و اون این بود که همیشه چیزی برای قصه خوردن وجود داره. یعنی هم شما تلویزیون روشن کنید چیزی هست که بتونی منتظر بمونی تا ببینی حالا چی میشه و این چیزی بود که الان دوباره شما گفتین و خیلی جالب بود. حالا یه نکته دیگه که هستش اینه که در مورد امید که شما فرمودین، تزریق این امیده به نظرتون مثبته؟ حالا من یه انتقاد میتونم ازتون بکنم، انتقاد خیلی ریزه. اونم که خب مثلا شما تو توییتر و حالا اینستا اینا خیلی در مورد اون بازه زمانی که کار میکنید اینا پست میذارید، حالا توییت میکنید اینا. اتفاقا من با بخش خیلی زیادش موافقم. چرا؟ چون آدم واقعا یه جایی بهش تلنگر میگه یعنی به خودش که آقا ببین مثلا طرف داره کار میکنه، اینقدر خوب نیست که من بشینم یه جایی حالا اگر کار نمیکنم و اینا. و یه درصدیش باعث میشه که شما واقعا در واقع تلاشتو بیشتر کنی و بیشتر تلاش کنی بری جلو. ولی یه بخش دیگه‌اش به نظر من شاید تاثیر منفی بذاره رو کسایی که شاید شرایط بهشون اجازه نمیده که کاری کنن، یا مثلا حالا موارد بگم یه خود میخوام در مورد این جریان امروز چند داریم صدا رو ضبط می‌کنیم؟ امروز 26 اسفند 27 اسفند 1399. این جانب عادل طالبی دیشب تا 1:20 داشتم کار کردم. آره من تو دفتر خوابیدم، 6:30 صبح پا شدم. اولین جلسه جدی من که درباره ادامه یه همکاری بود و یه شراکتی ما داریم و جلسه خیلی سنگینی بوده، رفتم اونجا صحبتمو کردم. بعد نمیدونم کله باچم خوردم و بعد رفتم یه جای دیگه جلسه دیگه داشتیم، دوباره یه جلسه دیگه با مشتری داشتیم. بدو اومدیم. دقیقاً حالا من دقت کنم اگر نگاه بکنی به وضعیت دیروز و امروز من که چه فجایعی 6 صبح شروع کردم کار، ببین مثل اسب نجیب پردوا داریم کار می‌کنیم. می‌دونی شواف نیست واقعا همینه. این شواف نبودن خیلی خوبه. یکی دیگه هم می‌بینن آقا فقط ما نیستیم که داریم بار تحمل می‌کنیم، سختی تحمل می‌کنیم، کار می‌کنیم. آقا یه دیدم دارن کار می‌کنن و متناسب با این حجم کار واقعا بازخورد نه. یعنی من با همین حجم کار شاید توی کانادا، شاید توی آمریکا، شاید انگلیس، چه می‌دونم استرالیا، آره خیلی اتفاقی بهتری برام میافتاد. اینو واقعا خودم میفهمم که آقا حالا بعضیا میگن حرفای خوشگل اینستاگرامی میزنن، بیشتر کار نکن، هوشمندانه کار کن. حرفای قشنگ واسه استوری حال میده. آره خوبه اینا حرفا هستا، اینا هم قشنگه، ولی چی میگه حرفای قشنگ میزنی به دلم چنگ میزنی و فالوور و اینا اوکی، ولی ته قضیه رو باید تلاش کنی دیگه. ببین من تلاش نکنم چی میشه؟ به این حداقلی هم که الان دارم نمیرسم، مجبوریم تلاش بکنیم. خود در مورد تایم زندگی صحبت کنیم با هم دیگه. صحبت کنیم. چطوریه؟ چقدر میخوابید؟ اینا خیلی برای خودم سوال بود. آخه میدونی انگار که مثلا شما 24 ساعته 48 ساعته. جدی میگم. یه چیزی حالتی هستش. مثلا جلسه این خیلی میگن. آره خیلی میگن. چطوریه مدیریتش واقعا چطوریه؟ دوستان که یاد بگیرن. ببین یکی که من انتخاب میکنم، مثلا یه وقتی پنجشنبه سر کار نمیرم کلا با بچه‌هام. مثلا یکی از مدل‌های کاری من اینطوری که بتونم هر وقت دلم خواست تعطیل کنم. نباید بگم اینو ولی بهمن ماه یه هفته 8 روز رفتم قشم. تعطیل کردم با خیال راحت، رفتم اول 4-5 روز رفته بودم، خوشم اومد، گفتن 3 روزم روش به همین راحتی. برای من وقت آزاد دارم، با خانواده‌ام می‌دارم. البته خیلی وقتام شبات دیر وقت کار می‌کنم. یعنی هیچ وقت محدود نمی‌کنی تایم رو؟ آره من خیلی مثلا من تا الان که داریم با هم یه صحبت می‌کنیم هیچ وقت عاشورا رو تعطیل نکردم، تاسوعا رو تعطیل نکردم، عید قدیر تعطیل نکردم. تعطیلاتمو من تعیین میکنم. فقط جمعه ها رو به خاطر هفته یک روز من نیاز به ریفرش شدن آره جمعه ها رو با بچه‌هام کلا حالا تک و توک شده ها، یه مشکلی بوده مجبور شدیم جمعه بریم اینا، به ندرت مثلا سه میدونم در طول سال شاید 5 تا جمعه 4 تا جمعه به مشکل بخوریم، اما جمعه ها با خانواده‌ام تعطیلی به اون معنی اصلا ندارم، بجز تعطیلی که خودم تصمیم میگیرم. یهو میگم 4 روز تعطیل، 5 روز تعطیل، 10 روز کار نمی‌کنم. خب پس یکی شد این تصمیمه. آره من انتخاب میکنم که کی باید تفریح بکنم. بقیه وقتا هم که خب تقسیم میکنم دیگه. در واقع برنامه‌ریزی این نیست که بگی چه کاری که انجام میدم. برنامه‌ریزی اولش با این شروع میشه که چه کاری انجام نمیدم. عدم نگفتن است. اول یاد گرفتم که کدوم‌ها رو نبگم، کدوم‌ها رو حذف کنم. دیگه اون کارهایی که میمونه دیگه انجام میدم. ساعت میذارم براش، برنامه میذارم و چون خودم نمیرسم همون همکار عزیزی که کارو برام هماهنگ میکنه رو ازشون کمک میگیرم و برنامه‌ریزی میکنه برای من. یعنی خودم نمیرسم، اصولمو گفتم، کلندرم بهش دادم، کارهایی که باید انجام بدم مشخصه، اون دیگه تنظیم میکنه که کدوم کارا رو کی باید انجام بدیم. خیلی جالبه. و حالا به تنهایی نمیتونم اینو قبول دارم. کاری گرفت. آره دقیقاً. اگر خانم صالحی و خانم ارنواز و خانم چنین شریفی و بقیه دوستان که کمکم میکنن برای برنامه‌ریزی کار رو واقعا مدیریت میکنن نباشن، من نمیرسم. قطعاً من یه آدم معمولی ام.
دقیقاً. حالا نکته جالبش دقیقاً همینه. ببین شما مثلا کلی حالا جلسه داری، کار داری، فلان بیسار اینا، ولی همیشه این نکته خیلی عجیب غریبیه برای منو. جواب مثلا کامنتا رو میدی، جواب توی تلگرام مثلا سوال ازت پرسیده بشه میدی. این خیلی برام جالبه. بخاطر گفتم 24 ساعت فرصت مرده داریم. آره گفتم میگم که 24 ساعتتون 48 ساعت. تو تفسیر نشستی، بعضی دارن چه میدونم فر کیفی عزیز نگاه میکنن، دمشون گرم. من کامنت رو دارم جواب میدم، چه میدونم ریپلای میکنم، یا چه میدونم مثلا هر حالا تو اون روشی که ما داریم هر 45 دقیقه کار میکنی 5 دقیقه تا 10 دقیقه من استراحت میکنم، یعنی کلا کار نمیکنم، ولی اون 4 5 دقیقه رو 10 دقیقه رو یه چایی میخورم و کامنتام جواب میدم. یعنی در واقع من دائما تو اینستاگرام یا دائما تو تلگرام یا دائما تو لینکدین نیستم. با یه برنامه مرتب مثلا 3 روز یه بار من لینکدین چک میکنم. تو اون 3 روز از آسمون سنگم بیاد من لینکدین نمیرم، حوصله‌ام سر رفته. چرا؟ چون روزش آقا یک شنبه مثلا چهارشنبه است، اون 2 روز فقط نیم ساعت من میرم لینکدین پست‌ها رو میخونم، آدمایی که فالو میکنم چک میکنم، نظرات میخونم و الی آخر. به جز اون نه. تلگرام مثلا 3 روز هفته است، ساعت مشخص. البته تلگرام چون ابزار ارتباطی منه، به من زنگ میزنم یا تا فلان تو تلگرام برات فرستم. واتساپ مثلا چک نمیکنم، باورت میشه؟ یعنی ممکنه تو واتساپ من 5 روز بمونه. هم بهتر واتساپ. آره همکارای من میگه تا واتساپ فلانی اینو بخون. من میرم همون یه دونه، همین الان واتساپم برات وا کنم، میبینی که حداقل 60 صفحه، نه 6 صفحه ها، 60 صفحه اسکرول بکنی پیام خونده نشده است. نمیرسم. انتخاب کردم که فقط اون کارو که میرسم انجام بدم. موسیقیای دوست داشتنی رو که گوش می‌کنی؟ موسیقی خب معمولا تو ماشین ماشین می‌کنی تو اینستا. آره ماشین دیگه. خیلی عالی. مرسی از تمام چیزایی که گفتین. مرسی گفتین موسیقی دوست داشتنی. آفرین. شما جوونا از این دین بیلیمدا دوست ندارید، این که ما دوست داریم. نه بعدم نیست، خیلی خوبه. آره خوبه. برای یه سری بازار زمانی آدم نیاز داره به همه این. خدا رو شکر، خدا رو شکر. آره. دیگه یکم می‌خوام صحبتمون رو جمع کنیم، بخش اولمون رو بریم سراغ مباحث تخصصیمون و حالا بازاریابی و موارد این چنینی. قبلش من یه مورد دیگه می‌خوام با ببریم جلو. یه خود می‌خوام در مورد گنجشک نبودن صحبت کنیم. من یادمه حالا یه مصاحبه شما دیدم و الانم یه خورده حالا در مورد صحبت کردیم. اون این بود که خودتون یعنی میگفتید، یعنی اقرار کردید به این موضوع که من خیلی آدمی نبودم چیزی یاد بدم. چی شد که عادل طالبی که اونجوری بود تبدیل شد به کسی که حالا من در ادامه میگم چه فولدرهایی ازش تو کامپیوتر خودم دارم، همیشه دارم از اون فایل واقعا استفاده میکنم. یه خورده میخوام در مورد این جریان با هم صحبت کنم. الان دو تا موضوع متفاوت شده. همون اولیشو بیام در مورد گنجشک نبودن صحبت کنم. ببین گنجش نباشینه. یه روزی من یه نگاهی کردم تو حوزه دیجیتال مارکتینگ. خب من چه میدونم تو حوزه صنعت رو سر در نمیارم، من تو همون حوزه‌ای که کار میکنم دارم نگاه میکنم. خب مشاور خب بعضی از برندها هستم و شرکت‌ها هستم که واحد دیجیتال مارکتینگ دارن. بعد نگاه می‌کردم میانگین عمر اینا 6 ماه توی سازمان. بعد رفتم شروع کردم با اینا صحبت کردم. میانگین عمر منظورت یعنی مدت طول عمری که فرد تو سازمان بود، یعنی متوسط 6 ماه میمونن میرن، حالا 9 ماه توی سازمان. مثلا میرفتم نگاه می‌کردم یه سازمان قدیمی 30 سال سابقه‌ای که الانم روپاست و خیلی هم داره خوب کار میکنه، مثلا میانگین طول عمر کارکنانش مثلا 7 ساله. خیلی خوبه. 7 سال یعنی فرد، حالا یکی 15 سال داره کار میکنه، یکی 30 سال داره کار میکنه، یکی 5 ساله، یه عده 2 سال کار کردن رفتن، یه سال. و بعد شروع کردن دلیل پیدا کردن، یعنی از منابع انسانیشون خواستم که دلیل رفتن رو که مصاحبه در واقع خوبی دارن اون رو به من بدن، من بخونم مال هم عادیاشون هم دیجیتال مارکتینگشون. من نگاه می‌کردم تو عادی دلیل منطقی بود. مثلا چه می‌دونم مدیر فروش اگر رفته میگه آقا مثلا چه جای دیگری پیشنهادی با 50% بیشتر به من پیشنهاد شده، یا مثلا چه می‌دونم اگر یه مسئول سی آر ام رفته من در حال مهاجرت هستم. خب این دلیل منطقی دارم مهاجرت می‌کنم. بعد ترجمه که راست بوده گفتن آره درست بوده، راستی آزمایی هم شده. خب چرا بعد دیجیتال مارکترها چرا دارید میرید؟ حوصله‌ام سر رفته. یعنی چی حوصله‌ام سر رفته؟ جدی میگم آره تو مصاحبه من این کلمه رو زیاد حوصله‌ام سر رفته، یک نواخت شده کار برای ما فلان. بعد اجازه گرفتم به یه تاشون زنگ بزنم. اینا اول زنگ زدن همچین ماجرایی هست، یه مشاوری ما داریم تو این سازمان میخواد با شما صحبت کنه، شما 2 سال اینجا رفتید میخواد باشون اجازه میدید. حالا یه تعدادشون اجازه دادن، باشون صحبت می‌کردم میگم خانم فلانی آقای فلانی شما اینجا تو مصاحبه خروجتون نوشتید من اینجا یک نواخت شده بود، حوصله‌ام سر رفته. بعد کجا رفتی؟ رفتم آژانس فلان. بعد اونجا چقدر موندی؟ 3 ماه. خب بعد اونجا چرا اومد بیرون؟ یک نواخت شده بود، تکراری شده بود. بعد کجا رفتی؟ رفتم شرکت فلان. چه خوب، چه شرکت خوبی، من آرزوم یه روز اینا کار بکنم. نه خیلی حوصله سر برن، تکراری شدن. خب چرا چی بود؟ متوجه آقا اینا اصلا چه میدونم حوصله‌شون سر میره. نمیدونم چرا، ولی متوجه شدم که اینا توان وفق دادن خودشون رو با شرایط ندارن، با کسب و کار ندارن.
اومدم اون ویدیوها رو ضبط کردیم. ما با ایده برازان بود، گفتن آقا همچین توپاتی چی می‌خوای بگم؟ ولی الان در واقع من اینه. رفتم گشتم فهمیدم آقا اینا هر روز بعد هیچ کدوم عمیق نشدن. طرف میگم آقا چی بلدی؟ میگه گوگل ادز. میگم خب بیا این کمپین من برو. بعد گند میزنه گوگل ادز من. میگم مگه تو نگفتی من متخصصم؟ میگه نه دیگه اونقدر. میگم خب دیگه بعد چقدر؟ میگم ایمیل مارکتینگ میکنه طرف، میگم خب این اوپن ریت نداره، این فلان نداره، چرا اینجوری میری؟ این مد چیه؟ این تایتل چیه؟ من ایمیل مارکتینگ بلدم ولی نه دیگه اونقدر که شما میگی. تو هیچ حوزه‌ای عمیق نشدن، تو هیچ کار. بعد بزودم خسته میشه، با پنجمین ایمیلی که فرستاد خسته شد. دوم کمپین گوگل از احساس دیگه همه چی بلدی، دست کلی ریزکاری داره. دو تا کمپین اوتباند رفته خسته شده. یه دونه فرآیند اینباند که حداقل 1 سال طول میشه، متوسط 3 سال طول میشه رو ظرف 3 ماه خسته میشه. لعنتی کنه کانتنت مارکتینگ دیگه 1 سال جواب نمیده. یعنی فکر می‌کنی 1 سال بعد می‌شینی پروژه آره مثل کوه میمونه. تو نمی‌دونی. آره باید تو قول نمی‌خوای برسی، این مسیر داره بری. درسته میگن دیجیتال سریعه، درسته میگن دنیای در واقع در حال تحولیه، ولی اینطوری نیست که هر روز یه ماجرا داشته باشه. یه مقدارم خود فضاها رو فضاهای نامناسبی کردن، یه ادای گوگل بازی در آوردن و فوتبال دستی و چند PS4 بازی و فکر کنم مثلا طرف اومده خیلی چیزا فکر کنم اومدن خوشگذرونی یا شهر بازی. اونم باز یه نسبتی از مثلا گوگل اونجوری، نه اینکه کل اولا که یه بخشش اینطوری مثلا که استودیوش اینطوریه همش نیست. مثلا اتفاقا یه بار با یکی از دوستان بحث می‌کردیم گفت تا ببخشید این عکس آفیس به اسم مالی گوگل، همه کت شلوار کراوات مرتب منظم رأس ساعت 8 9 میرن. خب شما یه دقیقه دیر بیا ببین چیکارت میکنن. اینطوری کار همینطور. ما یه خورده میدونیم ما اون ظاهره رو چسبونون نوک کوه یخو میبینیم زیرش رو نمیبینیم. پشتش رو آره خلاص هر مجموعه ایناست. ببین من واقعا رفتارشناس سازمانی نیستم. سوادشو ندارم، بلدم نیستم، مدل‌ها رو بلدم. ولی متوجه شدم یکی از مشکلات رو شناسایی کردم. آقا این که ما هر روز سر یه شاخه میشینیم. آقا وایسا این شاخه رو تا تهش برو به یه جای استوستاری برس، ببین عمقش چیه، ته قضیه چیه، عمیق بفهم. رفتار مصرف کننده متوجه شو، ابزار رو بشناس، سنجه‌هاشو بشناس، تحلیل درست داشته باش، بتون برنامه‌ریزی بدی، استراتژی بدی. بعدم اگر می‌خوای دوباره تغییر برو هنوز از این شاخه هیچ میوه‌ای نخوردی، یه نوکی زدی به یه چه می‌دونم یکم میوه‌های شاخه میپری سر اون یکی شاخه، دوباره یه نوک می‌زنی، آخرش گیر نمیشی، آخرش گرسنه میمونی و میوه‌ها رو هم خراب کردی. هر شاخه رو یه نوکی زدی و از بین بردی. هر سازمانی رو یه زخمی کردی و رفتی، یه کاری رو شروع کردی نصفه رها کردی رفتی با بهانه‌هایی که به نظر من نمیخوام توهین بکنم ولی به نظر من واهیه. چرا میگم واهیه؟ به خاطر اینکه من مصاحبه‌های خروجی دارم میخونم، نگاه میکنم ببینم قسمت دیجیتال دلایلی که حالا با سن من، با عقل من، با تجربه من که محدودم هست، کاملا نیست، نمیخونه. دلایل حتی اگر هم دلایل درست داشته باشن بلد نیستن مطرح کنن. حتی اول ایراد یه بار با یکی میگفتم نه اینا نمیتونن بنویسن، نمیتونن یا نمیخوان یا مخفی میخواد بکنه. مشکل اصلی رو اومدیم توی گفت. خب نتیجه اینا چی شد؟ نتیجه این شد آقا بیاید یه کاری بکنید. اگر میخواید واقعا موفق باشید با هر روز یه شاخه موفق نمیشید. یه مدت برید توی سازمان ارزش آفرینی بکنید. برید عمیق بشید. برید کمک بکنید سازمان بزرگ بشه. به جای اینکه به فکر خودتون باشید و اسم خودتون و دیدشان خودتون، اجازه بدید کارتون اینقدر بزرگ بشه که شما رو نشون بده. هر روز یک جا به هیچ خروجی بزرگی نمیرسید. پس این جریان این که شروع کردید به آموزش دادن اینا؟ نه آموزش دیگه بود. آموزش از شبانه یاد گرفتم من خیلی آدم ناجوری بودم. یعنی اینو قبول دارم. مثلا کسی از من یه سوالی میپرسید یه جورایی مثلا میفرستاد سمت دره. مثلا طرف میگه تا تو ویشیش مثلا میخوام اینو بنویسی، میگه ها این باید حتما او6 بنویسی. برو رو او6 کار کن. برو فلان کتاب بخون. مثلا او6 می‌خواست یه کد فانکشن ساده بود. یعنی اذیت می‌کردید و نمی‌خواستین مثلا. آره یه حماقتی بود. الان خودم شرمنده‌ام. واقعا خجالت میشم از خودم که چقدر با آدم‌ها به جواب‌های سوالاشون برای اون بوده که می‌ترسم که شدین دیگه چیز بشه، می‌ترسم مثلا رقیب بشم. می‌دونی همش ترس داشتم. می‌دونی اینم کوچیک بودن آدمه. می‌دونی از به نظر من حالا کلمه خودم بد صحبت کنم ولی حقارتی فکریه که آدم فکر کنه که یکی بلد باشه مثلا چون رقیب میشه. اینو کی فهمیدم؟ وقتی هم شعبان علی مثلا فایل صوتی مذاکرهشو گذاشته، بعد اینو گوش می‌کردم اینا خدا این دیوونه است. هی گوش می‌کردم این دیوونه است. چرا باید چیزی که ازش پول در میاره؟ خب رفتم تحقیق کردم آقا مثلا چه مذاکره درس میده توی مؤسسه بهار، تو سازمان اداره صنعتی، چه می‌دونم کتاب داره درباره مذاکره و الی آخر. چرا باید این فایل صوتی رایگان بذاره و همه رایگان کنه؟ بعد هی داشتم با خودم این چه کار داره میکنه. کانتنت مارکتینگ میدونستیم، این باند میدونستی، ولی این باند در این حد نیست. تو دغدغه ذهنی مخاطب رو باید جواب بدی تو بعد اینو بکشین برسونی سمت محصول خدمت. یه چیزی ازش میخوای. این اصلا کل محصول رو میده بهت. خب چرا باید این کارو بکنی؟
و بعد متوجه داره دقیقاً بازار رو بزرگ میکنه و بعد یه پله خودش رو میاره بالاتر. بعد این دفعه من گفتم اوه خاک تو سرت آده، چقدر حماقت کردی تو، به جای اینکه این هم آدم بفرسته دره، اگه اینا رو بزرگ می‌کردی تو هم با اینا بزرگتر شده بود. اینا خود به خود تو جمله‌ای هم هست میگه وقتی بازارت بزرگ بشه تو هم بزرگ میشی دیگه. آره همینه دیگه. ببین تو وقتی دیگران کمک می‌کنی اینا حالا درسته یه دم چه می‌دونم قدشناس نیستن ولی 90% واقعا قدشناسن، تو رو شونه‌هاشون قرار میدن و اونا هر چقدر بزرگتر بشن تو رو شونه‌های اینا بزرگتر میشی. یه شعاری هم بود میگفت بر شانه غول‌ها میستیم. اتفاقا تو اگه اینا رو غول بکنی تو رو شونه‌های غول‌ها وایسادی دیگه، می‌دونی با اینا بزرگ میشی. این اتفاق افتاد. الان می‌دونی من خیلی کار عجیب غریب نکردم ولی این همه دیجیتال مارکتینگ الان لطف دارن میگه آقای طالبی ما یاد داد به آخر هی منو دارن میبرن بالاتر. من یادم معمولی خیلی عادی هم به اندازه بقیه میفهمم، حتی شاید کمتر، یه خورده شاید تلاشم بیشتر باشه. من چیز عجیب و غریبی نیستم، چه می‌دونم آیشوی عجیب غریب، چه می‌دونم کار مهمی کردم تو دنیا، فقط کمک کردم یه عده دیگه بزرگ بشن. همین. حالا شما در کنار هم بزرگ شدم. همین. شما فهمیدم سال 92. شما در مورد گذشته صحبت کردین، حالا خود بی احترامی به خودتون کردین، ولی به نظر من همون باعث شد که الان وقتی اسم دیجیتال مارکتینگ میاد همین میگم عادل طالبی، اینو بدون تعارف دارم میگم. یعنی من حتی با کسایی که منو میشینه مثلا صحبت میکنیم و شاید خیلی هم توی جریان نباشن و چیزی ندونن ولی شما رو به عنوان یک مدرس درست حسابی واقعا میشناسن و خب به نظر این اتفاقات بوده که باعث شده که شما این تغییر مسیر رو. آره دیگه اون اشتباه رو کردم فهم. ولی خب چقدر خوب میشه که آدم دیگه اشتباه رو تکرار نکنه. این تجربه دیگران رو نیم تکرار بکنیم. آره مثلا اتفاقا الان دارم کتاب استراحت تمایل رو میخونم. چه حالی میکنم با این کتاب. چقدر خوشحالم که کتاب ترجمه میشه. استراحت تمایل رو اشتباه نکنم. مال آرین قلمه. خیلی کتاب خوبیه. مثلا من میگم بچه بدینو بخونید. یا مثلا ایدئال مستدام. مثلا کتاب فوق العاده برای مثلا چه میدونم بحثایی که توی حوزه کانتنت داریم. خوشبختانه کتاب‌ها هستن و خوشبختانه برخلاف زمان ما، خب ما موقع بزرگ شدیم و هیچی نبود، حتی ماهوارم نبود، ما جوان که بودیم اینها، کتابم نبود، اینترنت هم نبود، سورسی هم نبود، دسترسی هم نبود. الان خدا رو شکر اینترنت هست، خدا رو شکر چه میدونم منابع هستن. اینترنت هست ولی کم هست. چیه؟ میگم اینترنت هست ولی کم. میتونیم بزنیم ها ولی ما هست. نه ولی خب خودش خیلی فرق داره. خودش هست. به اندازه کافی هست. ببین حداقل آره حداقل هست، اون حداقل لازم هست. حالا کافی نیست، قطعا کافی نیست، قطعا افتضاح زیاد بار اومده، قطعا زیر ساخت درست حسابی همه الان که با هم صحبت میکنن فکر کنم ابر آرمان سرورهای لحاظ دوستان من الان رو حواس و چند نفرشون من از صبح زنگ زدن شاکی آقا یه کاری بکنه آقای طالبیه چون هم موضوع بیرم سرور رفته رو هوا دیگه چیکار کنیم؟ حالا باید تحقیق بکنیم. آره قرآن. آره نه زیر ساخت درست داریم، نه فلان درست داریم، نه بهمان درست داریم، نه اینترنت درست داریم، نه به هر حال هم وقت مشکلات داریم. این بحث اینترنت ملی دوستانم که شرکت نمیدونه اینترنت چیه، نمیدونه بیت چیه، بایت چیه، درباره فلسفه میدن اصلا چون حالا مثلا خیلی وارد این مباحث نشم. آره میترسی. نه درسی نیست واقعا. اتفاقا من دیدی که اولش هم با هم صحبت کردیم گفتم اینجا همه چیز پخش میشه خیالتون راحت. آره ولی واقعیت اینه که این اتفاق داره میفته تو کشور کن. خیلی عالی. من شوخی کنم بعد بریم یه استراحت کوتاه داشته باشیم. شما صدات انگار قشنگه. من اینو واقعا نوشتم که اینجا بگم. تو دروغات هم قشنگ. بعد می‌خواستم میگم واقعا چرا یه پادکست نمیارید بالا؟ پادکست چی؟ خب از یه استراحت کوتاه کنیم و میگه شنیدی کدومو؟ میگن حالا یادم نیست چی بوده، میگن که یه نفر کلاس فلسفه داشته بعد به شاگرداش فلسفه رو یاد میده، بعد از 6 ماه میگه خب شما دیگه الان فلسفه رو کاملا آموختید، حالا اشاره میکنه به صندلی که اونجا بوده میگه ثابت کنید که این صندلی نیست. یه نفر بالا میشه میره و برقش هم میده و بقیه هم 4 ساعت 5 ساعت میشینن با اصول فلسفه ثابت کنن اون صندلی نیست. بعد نمره ها که اعلام میشه اون کسی که بلند شده 20 گرفته بود، بقیه 5 و 2 و 4 و 5. بعد میرن اعتراضی که استاده میگن استاد ببخشید ما 10 صفحه نوشتیم 3 ساعت بعد مثلا ننوشید چی؟ گفت تو جواب درست هم بود. برگشتم میاره نوشته کدام صندلی. دقیقاً جریانم. آره من خیلی راحت میتونم دینایش کنم و ازش عبور کنم. خیلی عالی. یه ساعت کوتاه داشته باشیم بعد دوباره برمیگردیم. باشه. خب مجددا وقتتون بخیر. خیلی ممنون که تا اینجای کارگر در کنار ما بودید. دیگه میخوام بریم یه خورده تخصصی‌تر وارد مباحث اصلیمون بشیم با عادل طالبی عزیز. عادل جان آماده‌ای؟ نه. خسته که نشدی چون خود سوالات زیادی پرسیدین بخش اول. این جواب باحال بود، این مثلا سختی. آره قصه سخته. خب استراتژی یعنی چی؟ بیایم از این شروع کنیم و بریم وارد دیجیتال مارکتینگ. خب من توصیه می‌کنم این سوال خیلی خوب رو برید یه دونه وبینار من دارم که استراتژی چیست. اونجا قشنگ سر حوصله، سر کیف به قانون یارو آره نشستم قشنگ یه وبینار کامل داشتم. صد مدیریت صنعتی بود، نه وبینار نبود، یه همایش بود مدیریت صنعتی
و اونجا 40 دقیقه صحبت کردم با مثال‌های واقعی. نشستم استراتژی مثلا چه می‌دونم مینسبرگ چی میگه، مثلا گفتم چه می‌دونم شارون استر چی میگه، هر کدوم از اینا چه نگاهی دارن. اما نگاهی که من الان دارم خیلی در واقع نگاه خانم شارون استر رو می‌پسندم. در یک تعریف خیلی ساده راه رسیدن به هدفه، ولی خیلی ساده است. شارون استر میاد تاکید میکنه روی اینکه ما انتخاب‌هایی میکنیم و این انتخاب‌های ما استراتژیه و بعد تاکید میکنه اتفاقا وقتی چیزی میخوایم انتخاب کنیم گاهی میریم عدم انتخاب داریم. خیلی وقتا با حذف گزینه‌های غلط ما به گزینه درست میرسیم، الزاما با پیدا انجام دادن و این نگاه خیلی خوب. تا واقعا دیگه بیشتر از این نمیشه توی فایل صوتی. باید اگه می‌خواید درباره استراتژی صحبت کنید نیم ساعت 40 دقیقه حرف بزنید با مثال با مصداق که اونجا هستی سرچ بکنم پیدا میکنن. آره حتما. خب حالا بیایم در مورد خود دیجیتال مارکتینگ با هم دیگه صحبت کنیم. دیجیتال مارکتینگ چیزه که دیگه بکنن جا بشه دیگه. اینقدر خیلی گفتم اینو دیگه. آره یه خورده ساده. واقعا من همیشه این جمله خودم میگم ببین دیجیتال مارکتینگ چیست رو شما اگر بری یه سرچ تو گوگل بکنی میبینی که خیلی تعریف متفاوته. چندین تعریف خیلی تعریف مثلا متناقض، حتی متفاوت هم نه متناقض. اونا هم که اینا رو گفتم آدمای شناخته شده و توانمند و خروجیدار، میدونی با آدم‌هایی که توی فضای دیجیتال با خروجی دارن درآمد کسب می‌کنن، موفق بودن و موفقیت هم می‌دونی که توی این حوزه ما با مسائل مالی می‌سنجیم. می‌دونی مثلا برخلاف خیلی از این موفقیت‌های پوشالی که با چه پول سرمایه‌گذار به دست میاد ما اونا رو موفق نمی‌دونیم. گنده شدن و ساختمون چند طبقه و 100 تا کارمند به نظر نتیجه باید باشه. آره چقدر درآمدی چقدر تهشمون میگه با پول سرمایه‌گذار گنده بشه موفقیت نیست. میگم اینایی که تعریف دارن چون یه در اینا می تعریفایی میدن اون اصلا ما حساب نمی‌کنیم. اون پول حالا فعلا کارو انجام بده و پول درآوردی و تونستی تو چش مشتری نگاه بکنی با لبخند از پول بگیری اون موقع بیا حرف بزن. ولی کسانی در مورد دیجیتال مارکتینگ صحبت می‌کنن مثل هاب اسپات، مثلا نیم پاتل و خیلی دیگه که کاملا آدم‌های موجهی هستن، آدم‌های توانمندی هستن، شرکت‌های خیلی مهم. مثلا یه تعریف توی یک سایت نیلسن دیدم که یه شرکت خیلی خیلی معتبر توی گزارشاش در مورد دیجیتال مارکتینگ تناقض داشت با اون که هاب اسپات بود. هر دو هم آدمای کاربلدی هستن، اسمشون مرجعی. آره چرا اینطوریه؟ اصلا این حوزه این در واقع صنعت یعنی صنعت دیجیتال عمر کمی داره. ببین یه سری از علوم هستن مثلا فلسفه 3000 سال سابقه داره در طی 3000 سال به یک بلوغ و پختگی و جا افتادگی رسیده. تو میخوای شروع بکنی تعاریف مشخصن و چند سال با تعاریف رو بخونی. این تعاریف چیه؟ یه جایی مثل دیجیتال مارکتینگ یا حتی بازاریابی یا حتی مدیریت. خب مدیریت کی بوده؟ مدیریت قدیمی بود بشه. حداقل اولین مدیر جهان شیطان بود که انسان و حوا رو آدم و حوا رو مدیریت کرد که از بهش خارج بشن. آره ولی علم مدیریت قطعا حاکم ها بودن، حکمران ها بودن، چه علمش اسم نداشته باشه. آره بوده مدیریت بوده ولی علمی یعنی روشمند و قابل تکرار. اون تعریفی که از علم داریم ما از تیلور داریم 1916 یعنی اولین کتابی که توی حوزه نوشته میشه و روشمند هست و اصلا متدولوژی هست متدولوژی داره 1916 است. قطعا قبل از اون مدیریت بوده اینا رو داریم ولی این مدیریت از 1916 با اون کتاب تیلور شد. یا بازاریابی مثلا نقطه شروع نداره. من یه وقتی به شوخی سر کلاسام اینو میگم بازاریابی کی شروع شد؟ به نظرت کی شروع شد؟ بازاریابی نمیدونم. از وقتی که حوا خودشو برای آدم بازاریابی کرد. احتمالاً از اون یا نهایتاً قابل و قابل احتمالاً آره شروع جنگ‌های بازاریابی اون موقع شروع شد ولی از اون موقع بوده. بازاریابی همیشه بوده اما چیزی به اسمش بازاریابی نبوده. میدونی اون چیزی که ما به اسم بازاریابی میشناسیم دهه حدود 30 و 40 میلادی میاد وسط. یعنی خیلی عمر آنچه ما یک علم روشمند با متدولوژی و الی آخر مکاتبی داشته باشه و غیره با اون چیزی که به عنوان علم میشناسیم خیلی عمر نداره. خب توی اون حوزه ها اینو شاهدیم. تعریف بازاریابی که مثلا آقای کاتلر میکنه با مثلا تعریف انجمن بازاریابی آمریکا فرق میکنه. هر دو آدمای توانمند، هر دو آدمای حالا شما اون چیزی که دوست دارید. میخوام بگم پس اینکه تعاریف با هم دیگه نمیخونن طبیعیه. پس تعریف منم درست و غلط نیست، فقط تعریف منه. آفرین. میخوام اینو تاکید کنم آقا این تعریف رو نه بگی آو چرت و پرت گفتی اینجاش اونطوری نیست. اوکی شما تعریف من باش حال کنم. نه قضاوت مهم نیست ولی خوبه که قبل به مخاطب اطلاع بدیم این تعریفی وقتی شما دارید درباره یک مسئله مثلا یا دیفرانسیل چیه یا جا افتاده آقا دیفرانسیل اینه بلاغه حرف مفرزن فعلا یاد بگی دیفرانسیل چیه برو حد تو بشناس نمونم انتگرال رو بشناس بعد اگه خیلی شدی مثلا اشتباه مرحوم رضاخانی اون موقع بیا درباره مثلا مفاهیم صحبت کن. ولی درباره دیجیتال مارکتینگ نه هر کسی میتونه نظر داشته باشه و نظرش هم محترم. منم دارم میگم آقا من خودم میگم تعریف من تعریف کاملی نیست اما من تعریفی از دیجیتال مارکتینگ دارم اینه که ببین من کلا قائل به اینم که دیجیتال مارکتینگ نداریم اگر مارکتینگ نداشته باشیم. یعنی اصلا کسی بیاد بگه من دیجیتال مارکترم و مفاهیم مارکتینگ رو نفهمه من اون دیجیتال مارکتینگ نمیدونم. ممکنه ابزار شناس بهش بگیم او کار اوکی
حالا بعضی موقع حالا سئو کار که میگیم اون توهین میگم، توی توهین کار اشتباهه دیگه. حالا آخه سئو هم خودش بخشی از دیجیتال مارکتینگ. حالا میگم سئو کار، آقا سوشال کار، چه حالا من میگم سوشال باز خیلی وقتا بچه‌ها شوخی باشون میکنه به خورده بهشون برمی‌خوره. محتوا کار، چه میدونم حالا بعضی وقتا میذاری نیست شوخی بهشون این سر به سرشون میذاری. مثلا طراح سایت، چه میدونم گوگل ادز کار، این میشه ابزار. این دیجیتال مارکتر نیست. دیجیتال مارکتر کیه؟ ابزارها رو میشناسه که هیچ، به قول ما تو اوکی هیچ، اونی که بشناسی، سنجه هاش هم میشناسه که هیچ، روش استفاده از اونم میشناسه که هیچ، اما یک نگاه استراتژیک هم باید بهش داشته باشه. نگاه استراتژیک کجا به وجود میاد؟ اونجا که ما تو این تعریفی که خودم دارم اینطوری میگم دیجیتال مارکتینگ یعنی انتخاب و استفاده هوشمندانه از ابزارهای موجود و در دسترس در فضای دیجیتال برای رسوندن کسب و کار به اهدافی که در بازاریابی تعریف کرده. یعنی یه بازاریابی داریم، یعنی کسب و کار داریم که باید بازاریابی رو بشناسه خودش، بعد یه سری اهداف اونجا تعیین شده باشه و بعد دیجیتال مارکتر کسی است و دیجیتال مارکتینگ فرآیندی است که طی اون ما میایم نگاه میکنیم این اهداف با کدام یک از ابزارهای موجود قابل حصول هست. یعنی اونجوری که من برداشت می‌کنم اینه که نیاز این شما از همین ابزارهای آره مثلا انتخاب، همون گفتم شرانوستر استراتژی، عدم انتخاب اینجا کاملا خودش نشون میده. ایمیل مارکتینگ داشته آره یه ایمیل مارکتینگ واقعا نباید بکنی. آقا تحلیل رفتار مصرف کننده نشون میده ما دو جا ایمیل مارکتینگ موفق عمل میکنه. وقتی اکسپرت اینفلوئنسرها اونجا در واقع رو رفتار مصرف کننده تاثیر مشخصی دارن و اینستینکت اینفلوئنسر، 4 دسته اینفلوئنسر داریم: اکسپرت اینفلوئنسرها، پوزیشنال اینفلوئنسرها، اینستینکت اینفلوئنسرها و در واقع سلبریتی ها. و خب ایمیل مارکتینگ توی 2 تا حوزه کار می‌کنه، اونم به شرطی که توی این حوزه ایمیل مورد استفاده اینا باشه. یعنی لازم نیست من ایمیل در واقع خیلی واید استفاده. یا مثلا آقا تو بی تو سی ما میگیم آقا شما تا حداقل به 10000، حالا 10000 عدد تقریبی میانگین است، وگرنه ممکن توی کسب و کار 1000 هم برسه، یک کسب و کار 50000 تا باید کانتکت داشته باشه. ولی معمولا توی بی تو سی شما با کمتر از 10000 تا کانتکت نمیرسی به اون خروجی که میخوای. یعنی هزینه تولید کننده محتوا و ابزار در نمیاد اصلا. خب طرف با 300 تا دونه چیز میخواد ایمیل مارکتینگ کنه، خب لعنتی نمیشه. اینجا بی تو سی بفهمی. تو بی تو بی برعکسه، با 5 تا کانتکت هم ممکن تو توی ایمیل مارکتینگ موفق باشی. بعد حوزه تفاوت داره. آره نمیشناسن ابزار، واقعا تو نباید انتخاب کنی. مثلا خودم میگم آقا تو تیزلند ما سال اول ایمیل مارکتینگ کردیم، اشتباه کردیم. با اینکه مثلا الان تارگت من معلم ها بودن، اما معلم ها ایمیل باز نمیکردن. آقا یک سال ما منابع هدر دادیم، نباید میکردیم. الان داره جواب میده، الان تعداد خوبه، چند صد هزار تا عضو داریم و چند ده هزار تاش ایمیلاشون باز میکنن، اوکی. ولی سال اول گاهی ایمیل خوب است، مثلا حالا فلان ابزار خوب، ولی ممکنه تو اون استیجی که تو هست تو کسب و کار خوب نباشه. بعدم میره اون کتاب ترکشن هم خیلی قشنگ درباره صحبت میکنه. من اون کتابو خوندم، خیلی مثلا خیلی اشتباهی خودم هم جلوش شم اومد. خب اونا رو باید حتما بهش توجه کنیم. این انتخابه سر جاش و بعد استفاده هوشمندانه. رفته گوگل ادز رو برداشته، بعد مثلا 4 تا کیورد گروپ داده، هر کدوم چرت و پرت محض. میگم چرا اینطوری میگه این داره ایمپرشن میگیره. من ایمپرشن من کانورت میخوام، لعنتی در پول مفت از سر رو نمیبرم که بدم تو بریز دور. هر روزی 5 میلیون تومان پول. ولی خب قبول دارید که دیجیتال مارکتینگ که حالا یه خورده کلا اومد بالا و خودش رو ثابت کرد، بازاریابی سنتی من خودی خورده چیز شد. ولی به نظر من باید باشه، یعنی بازاریابی سنتی خیلی وقت مثلا ببین با چیزی اسم بازاریابی سنتی نداریم، ما بازاریابی داریم. حالا کلا این چیزی که تو اینترنت حالا میگم نگاه من گفتم خیلی باش مخالفم، منم بهشون حق میدم و باشون در واقع نمیدونم اختلاف نظر داریم ولی احترام میذارم. اینه که من بازاریابی رو بخشی از بازاریابی میدونم. یعنی جدا نمیدونید اصلا که بخوام در دل اون هست. آره حالا بازاریاب ها باید دیجیتال رو هم بفهمن. متوجه شد؟ یعنی این نمیده اون کنار بزنه، اون پایه و اساس و بن اونه. پرایسینگ اونجاست. شما تو دیجیتال پرایسینگ داری بگی نداری، پروموشن اونجا تعریف میشه، اثرات پروموشن، دیسکانت اونجا بحث میشه، استراتژی اونجا صحبت میشه، پلیس اونجا و پروداکت اصلا اونجا آنالیز میشه. یعنی اول بازاریابی اون آره، بعد دیجیتال فقط استفاده ابزار رو برای رسوندن به اون اهدافی که تعیین شده. خب پس الان اینایی که گفتیم من نصف سوالم ریخت و میریم سوالای تخصصی در میپرسیم. منابع یادگیری رو یه خورده با هم دیگه ببریم جلو و اینکه خودتون چطوری یاد میگیرید. میدونم که کتاب زیاد میخونید. من کتاب زیاد میخونم. من مشکل دارم، سنم بالاست، ویدیو میبینم. حالا 43 سال خب نسبت به شما 20 سال خوب. من 20 سال البته بیشتر. حالا من 20 خورده‌ای. بله. آره. ولی خب ببینید خوابم میبره ویدیو میبینم. یعنی بجز فیلم سینمایی که من چرا خوابم نمیبره. ویدیو آموزشی میبینم به طرز عجیبی یهو چشام میره رو هم. خیلی عجیبه. 10 دقیقه ویدیو نگاه میکنم. یعنی کورس آموزشی و آره من 10 تا 15 دقیقه بیشتر دوام نمیارم و خوابم میگیره. به خاطر همینم ولی کتاب نه. برخلاف خیلی که کتاب میخونن خوابشون میگیره، من کتاب میخونم تازه بیدار میشم.
البته اینم از آقای شعبانی یاد گرفتیم. ما یه کتابی داشت درباره یه فایل سوده درباره چگونه کتاب بخوانیم و اونجا گفت آقا هیچ وقت تو رخت خواب کتاب نخونید، چون مغزتون عادت شرطی هر وقت میخوای بخوابی کتاب صبح زود بخون. که من 5 صبح گذاشتم برای کتاب خوندن، اصلا دیگه عادت کردم، مغزم یاد دادم، مغزم یاد گرفت که وقتی کتاب هست خود به خود بیدار بمونه و سر حال بیاد. و کتاب خیلی میخونم، فایل صوتی خیلی گوش میکنم، پادکست و لایو های اینستاگرام رو نگاه نمیکنم معمولا. ولی خودتون لایو میذارید ولی خودتون نه لایو نه میگم نگاه نمیکنم، ولی توی ماشین که دارم میرم و میام خب هومیرا گوش نمیکنم. هایدگار گهگاهی خسته باشم شاید برای خستگی تنوع، ولی اکثر لایو ها رو توی ماشین تو رفت اومدم و با ترافیک حال میکنم. به خاطر همین فایل های صوتی و خدمتتون عرض کنم جلسات خیلی زیادی که هست. من خودم خیلی وقتا خیلی کلاس نمیتونم برم، یه نفر دیگه پولشو میدم میام تو برو بعد فایلاشو به من بده من بشم گوش کنم. نمیدونم آره تو ماشین توی ترافیک و تمام مدت من دارم گوش میکنم و با گوش کردن و کتاب خوندن من دو تا منبع اصلیه. بعد اینکه خودتون توی حالا این همه زیر مجموعه‌ای که توی دیجیتال مارکتینگ هست کدوم بیشتر علاقه دارید؟ فکر کنم سئو رو خیلی دوست دارید. سئو رو ببین اصلا بس علاقه نیست. ببین از سال 82 ما اصلا با سئو جا افتادیم دیگه. من یادم اونم خیلی رقابتی بود، یه سایتی بود لوکوپوک خیلی پیشرو بود موقع محمود زاده. چه روزایی بود؟ چیز بود جنگل فنگل بود، نه هم آگهینامه بود. آره لوکوپوک. آره سال 82 3 بود. خدمت عرض کنم که یه دم بودیم که کوری داشتیم و شروع کردیم اینها. بعد روزای خوبی هم بود. برنامه‌نویس ها تو سئو خیلی موفق بودن. الان دیگه اینطوری نیست. الان برنامه‌نویس بودن نبودن تاثیر آنچنانی توی سئو نداره، اما اون موقع فقط برنامه‌نویسا بودن که میتونستن سئو کنن، چون تکنیک‌های بلک هت داشتیم، صفحه رو کپی می‌کردیم. بخش فنی هم خیلی زمان آره قشنگ هم بخاطر کلا گوگل فنی بود. کلا گوگل فنی بود. یه سایت با 100 تا مقاله رو می‌ذاشتیم، بعد اینو ریپلیکیت می‌کردیم، ده ها هزار صفحه درست می‌شد و به طور هوشمند مثلا صدها هزار لینک گوگل فهمید دیگه اذیت. میگم با اینا شروع کردیم. خب اون موقع برنامه‌نویس بودیم خیلی موفق بودیم. بخاطر همین بعداً با گوگل خودمون رو وفق دادیم. یعنی هر بار که گوگل آپدیت می‌کرد خودش ما متوجه می‌شیم آپدیت می‌کنه. سئو رو به خاطر سابقه در واقع می‌دونید یه چیزی هست مثل مثلا الان برای من عادیه پروژه سئو، برای خیلی دنیا ناشناخته است. ما خیلی راحت مثلا پارسال میموشیم که این آب خوردن الان تو همه کلامش اول برنامه درسی میزنی هر چی که تیزلند ظرف کمتر از یک سال 25000 تا بازخواننده روزانه گرفت. بعد الان 80000 تا بازخواننده به 150000 هم رسیدیم. رفتم یه سری کلمات حذف کردم دیدم کانورت نمیشن. اومدم فقط نیشا رو تشخیص بدم. میبینید بلدم، فهمیدم، میدونم چیکار کنم. امروز استارت رو میزنم 6 ماه دیگه سایتم کاملا به راحتی بالا بدون حالا تکنیک و برکت‌ها اینو قشنگ تمیز داریم کار می‌کنیم. اینی که نه که علاقه داشته باشم، چون بلدم. مثل آدمی می‌دونم ماشین سواری بلدی درست رانندگی اینا میدونی دیگه بهش فکر نمی‌کنی. اصلا این عادی شد. تو الان دنده عوض می‌کنی دنده فکر می‌کنی یا گاز کی بگیری فلان. مغز اصلا یه وقتی از خونه میری تا سر کار، از سر کار میری تو خونه اصلا بهش جای گرفته. آره مغز سئو هم اینجوری شده واسه من، یعنی درونی شده خود به خود داره انجام میشه. ولی خب حالا در مورد خود این حوزه دیجیتال مارکتینگ تو ایران فکر کنم خیلی واقعا خوبه و میشه کار کرد. سئو نه کلا حوزه دیجیتال مارکتینگ جامو خوب رو به رشد دیگه. آره ببین مثلا من الان بحث کمپین و اینو به خاطر همون جریان قرض نزدنا گفتم. اون اصلا کار زیاد میشه کرد. آقا همین الان مگه نمیگن چه میدونم خدمت کار نیست و اینا. تو یه سئو کار برای من بیار که واقعا یک سال نه 6 ماه درست کار کرد و نه قشنگ تکنیکا رو بلد باشه. من همین الان به شرفم قسم امروز چهارشنبه است، فردا پنجشنبه آخرین روز کاری سال 1399 من میبرمش سر کار استخدامش میکنم. 3 نفر همین الان میخوام، همین الان لازم دارم. تو 2 تا وردپرس کار با هم دیگه پیشکی هم حالیش باشه، نه فقط افزون نصب کنه. آقا یه تغییر کوچیکی میخوام بدیم بیا بتونه بده. همین الان بیا من فردا همین فردا برام استخدام 8 تومن بهش بدم. نشونم بده دیگه لعنتی‌ها رو. به 8 تومن هم که بس نه واقعا یعنی حوزه خیلی خوبه. یعنی ما هر کسی هم حالا مثلا من وردپرس کارم. خب لعنتی نصب وردپرس که عمه بندن با 10 دقیقه یاد میگیره. وردپرس کار این نیست که باید بدونی چه افزونه‌ای که آپدیت بشه که باید تغییر کنه، این افزونه با اون افزونه کجا به مشکل میخوره، آقا این سرعتش معنی باید چیکار کنیم، کجا مشکل فلانه، یا فرانت اند دیولپر میاری. مثلا میگم خب اینو الان آپتیمایز کن با جیتمتریک. من جیتمتریک رو قبول ندارم. میگم احمق اصلا مهم نیست تو قبول بدی نه. مشتری سنجش KPI که داده جیتمتریکسه. درست یا غلط. اینو خواسته و خواسته که تو جیتمتریک 70 به بالا بگیری. قرارداد اینو نوشته. تو هم فرانت اندی ایرادی هم که الان دارن میگیرن مشکل سروری ندارد اینجاست. اینا مثلا چه میدونم مشکل جاوا رو میگه، CSS رو میگه، پریلودای اینا رو میگه. خب اینو انجام بده. میگه نه دیگه من فقط میتونم اینو فایل فتوشاپ به من بدی تبدیل کنم به HTML CSS. اپتیمایز دیگه نمیتونم کنم. میدونی همون گنجشک است دیگه. میدونی عمیق نشدن، کاربلد نشدن،
کارو 0 تا 100 بلد نیستن. تو 0 تا 100 بلد باش، جات روی تاج سر کسب و کاره. کارو خوب بلد باش، عمیق، درست کمک کن به کسب و کار، تاج سرشون میکنن کسب و کار و جای رشد داره، جای کار داره. خیلی عالی. حالا یه سری در مورد برای بچه‌های استارتاپی یا خود استارتاپ‌ها اون فاوندرها برای شروع خود دیجیتال مارکتر گرفتن، سئو کار گرفتن، شاید خود سر میخوام این استارتاپ از کجا شروع کنم و توصیه شما برای بازاریابیشون به چه صورت؟ ببین ما یه جایی داریم مثل انترپرایزها که وقتی بزرگ پول دارن، امکانات دارن، جا دارن و الی آخر، اینا خب طبیعتاً میرن دو تا استراتژی دارن، یا آوتسورس میکنن با جاش، دنبال دنگ و فنگ و درگیریش نیستن، یا این هاوس به آدم‌ها رو استخدام میکنن، پول خوبم میدن و رزومه هم دارن که خب بالاخره برند، خیلی از افراد افتخار میکنن که با برند بزرگ کار کنن، برای اینا مشکل ندارن. کسب و کارهای متوسط یه خورده مشکلشون پیچیده است. از یک طرف نمیتونن آوتسورس بکنن چون قیمت‌ها و هزینه‌ها بالاست. بله. از اون طرف مجبورن در واقع این هاوس انجام بدن با منابع کمتر، تیم‌های 2 3 4 نفره و تشکیل بدن تو کسب و کار متوسط. خب اینا میاد دشواری دارن. توی استارتاپ خوبیش این اصلا این سختی رو نداری. آقا به جز خودت کسی نیست. باید خود یاد بگیری انجام بدی، به همین راحتی. خب یه نفر که نمیتونه الان یه فاوندر باشه دیگه، اگه نمیتونی خب نکن، راه ننداز. کی گفت حتما یه استارتاپ رو بندازی گند بزنی؟ برو هم تیمی بیار که یه نفر 2 نفر که این کارو بلد باشن. استارتاپ زادش تیم دیگه. کی گفته که برای اینکه سهم ندی، برای اینکه چه میدونم همه سهام برای خودت باشه، خودت تنهایی باشی، وام من کمپانی رو بنداز؟ اون نمیتونی. آقا خیلی من الان فقط یه در واقع سئو کلندر دارم، هم کانال کلندر، سئو کلندر هم داریم. آقا خود سئو کلندر کار یه نفر نیست، یعنی کار یه سئو کار نیست، پیاده کاری 2 نفر میخواد. کلا توی استارتاپ هم گفته آقا بهترین چنل ورودی من سئو. بعد پول که نداری، رپورتاج که نمیتونی بری، بک نمیتونی درست کنی، شبکه ارتباطی هم نداری که مثلا تو سوشال‌ها دوستات بیان مثلا کمکت کنن، لینک بدن و خیلی سریع بیای بالا. محتوام که نمیتونی بنویسی. خب تو چه غلطی میتونی بکنی؟ کی به تو گفته که استارتاپ بزنی؟ یا اگر هم زدی برو سراغ راههای دیگه ایجاز. این سوار نمیتونی. خب باید یا استخدام بکنی یا باید پولشو بدی یا باید خودت بلد باشی دیگه. این حالا این سوالا برای این پرسیدم که حالا برای شروع به نظرتون اون تبلیغات میتونه موثرتر باشه یا واقعا سئو؟ ببین هر کسب و کار اینجا گفتم دیگه، انتخاب و استفاده، اون تعریف قشنگیش به همینه. انتخاب و استفاده هوشمندانه از ابزارها. یه جاهایی توی کسب و کارهای سئو بهتر است. کجا؟ اونجایی که شما رفتار مصرف کننده نشون میدی با پتانسیل کاستومر طرف هستی و پتانسیل کاستومر هم در گوگل میگرده. مثلا من اگر بخوام فرض بفرمایید مثال عرض میکنم چوب شور بخرم، احتمالاً تو گوگل نمیگردم، احتمالاً میرم بقالی اسقرآباد سر کوچه‌مون چوب شورامو میخرم. من عادل طالبی کت شلوار رو هم توی گوگل نمیگردم. اگرم بگیرم فقط میخوام مدل‌ها رو ببینم، قیمت دستم، ولی بازم میرم پیش کی؟ خیاطمون آتا تو تبریز. 3 بارم میرم تبریز، قشنگ به تنم فقط میگم آتا این 2 تا عکسم براش میفرستم تو واتساپ، تلگرامی، بله اون بله داره تو بله براش میفرستم. آره خیلی جالبه. بعد میگم این شکلی باشه، پشتش اینجوری باشه، این چاکاش اینطوری باشه، دگمه‌ش اینطوری باشه. چند تا چیز خوبی دیدم اینترنتی. من کد شلوار سفارش نمیدم. رفتار حالا ممکنه یه دم سفارش بدن، ولی رفتار غالب چیه؟ اینه که حضوری بدن. یه دم اصلا نه، واقعا پتانسیل رو سرچ می‌کنی میاد می‌خری. بعد رفتارم عوض میشه. یاد باشه مثلا من سال 86 که رفتم دیجیکالا، آقای هاشمی اون موقع برنامه‌نویسمون بود. بعد ما مدیر آیتی علم بودیم، اونجا شاگرد ما تو مدرسه. یه روز اول آقا ما کمک کنیم کارا رو انجام بدیم. رفتیم و صحبت کردیم. بعد اومدیم بعد با ما همکاری می‌کردم. نه گفت چرا؟ گفتم دلیل شخصی دارم، نمیرسم دوره، ولی دلیل اصلی این بود چی خودم من تو رو قربان خودشون اسکول کردن. رفته از جمهوری اون روز یه موبایل خریدن، یادم نیست چی بود، فرستادن فرمانی بودم کجا بود. بعد دیدم که 20 تومن ضرر کردن. یعنی قشنگ تو این چند سالی من اونجا بودم داشتیم صحبت می‌کردیم کمک قسمت سئو و سایت و منوش، متوجه شدم قیمتا رو گفت و این اینقدر و اینقدر فروختم. بعد گفتم الان 20 تومن ضرر کردیم چیه؟ گفتم الان ما داریم مارکت شیر می‌گیریم. بعد اومدم گفتم اسکولا نمی‌کنم مارکت شیرش بدیم. موقع بازار نمی‌دونستیم. در 86 صحبت من میگم 92 تا من مثلا بازار چیه، مارکت چیه، استراتژی تهاجمی چیه و آخر خب اونا بلد بودن، اونا میدونستن دارن در چی صحبت میکنن. میخوام بگم که ببین توی اون استیجی یک ابزار دیگری به درد میخوره، توی استیج دیگری هستی ابزار دیگری. هر کدوم از اینها رفتار مصرف کننده اون موقع چی نشون میداد؟ مردم می اومدن توی دیجیکالا میخوندن، بعد میرفتن علاءالدین میخریدن. امروز چطوریه؟ همونجا میخونن همونجا میخرن. من امروز میرم چهارسوق اول دستم میگیرم بعد میام دیجیکالا. آره یعنی برعکس شده. آفرین.
این رفتار میخوام بگم عوض میشه. رفتار امروز رو باید نگاه کنی. امروز مردم دارن چیکار میکنن؟ این رفتارا رو کجا میشه پیدا کرد؟ تحلیل رفتار مصرف کننده. مثلا من خودم ترنز گوگل ترنز مثلا ترنز یه قسمتشه ولی الزاما همه چی رو نمیده. خب چطوری شما خیلی وقتا ام وی پی میزنیم. مثلا من چه میدونم میخوام یه تستی توی حوزه‌ای بکنم، سریعا میرم میخوام یه پروژه تعریف شده دیفاین شده، اتفاقا همین فکر میکنم آبان بود یا آبان تعریف پروژه اومد پیش ما، ایده اومد، بعد گفتن آقا این میخوام دیجیتال مارکتینگ انجام بدیم. گفتم حالا فعلا تا سایت بزنیم، من فکر کنم نگیره. گفت چرا آقا تو میگیره؟ اینجوری گفتم گفتن رو ولش کن. سریع و سر رفتیم فکر کنم با پورتال یه دونه چیز گرفتیم، پورتال بود شاپ یادم نیست، با پورتال یه دونه سریع فروش گرفتیم، سریع محصول رو ریختیم، یه 50 تا محصول عکس و مکس و محتوا خیلی خفن ندادیم، دو تا ویدیو هم ضبط کردیم، یه گوگل از براش رفتیم. این سریع یعنی مثلا تو چه بازی؟ در حدود یک ماه. واردی لنگ و اون دیزاین چی میشه نه، فقط عکس‌ها رو بگیره، 4 تا عکس خوب بالاخره قابل قبول باشه، 4 تا متن اولیه بنویس و 2 تا ویدیو تولید کنیم، یک ماه زدیم. یه گوگل ادز هم رفتیم، فکر می‌کنم با 15 میلیون گوگل ادز در واقع بعد نمیشه. من اشتباه می‌کردم. بعد سریع گفتم حالا بریم تا سایت طراحی کنیم، حالا بریم ببینم دیزاین کنیم، حالا یو آی شو بدیم 40-50 تومن فلانی بزنه، حالا بریم ببینم یو ایکس شو بچه‌ها دیزاین و الی آخر بریم سراغش. این تست بازاری اینجا در میاد. رفتار مصرف کننده رو یا از تحلیل رقبا دست میاریم یا از تست بازار یا ابزاری مثل گوگل ترند، سیمینار وب و غیره. حالا الکسا هم برای تست تحلیل رقبا خوبه. اینها رو آنالیز می‌کنیم و در نهایت به جمع‌بندی میرسیم و انتخاب ابزار می‌کنیم. البته خیلی وقتا با آزمون خطاست. من خودم خیلی وقتا میگم آقا 5 تومن چون گوگل از برو، یه 5 تومن 4 تا میکرو اینفلوئنسر. خب برای استارتاپ سخت دیگه. اون 5 تومن هم شاید نداشته باشه. خب دیگه نداری کار نکن. نه جدی دارم میگم. خب واقعا با سرمایه باشه. منم آره دیگه. باید حداقل باید باشه دیگه. تو بالاخره 5 تومن نتونی بدی گوگل اد بدی، 5 تومن نتونی گوگل تبلیغات کلیک بدی، 5 تومن نتونی بدی. خب چجوری میخوای چنل تست بکنی؟ از کجا میتونی مطمئن بشیم که این چنل جواب میده؟ باید 50 تومن خرج بکنی. خب اگه 50 تومن نداری واقعا چیکار میخوای بکنی؟ کارش تاب دهنده است اینا. این اصلا تو مدل درست اینه که تو استارتاپ تو راه بندازی، چه تاب دهنده باید این کارو بکنه و توی اون در واقع به مثلا ام وی پی اومد بالا برای تست بازار بره سرمایه اولیه رو بگیره و بعد روی اون برن مارکتینگ. معمولا تو مارکتینگ توی اولین سرمایه‌گذاری اتفاق میفته دیگه. تو ام وی پی رو بیار بالا، حالا اگه سرمایه‌گذار باید بیاد و کمک کنه که مارکتینگ انجام بشه. بعد اینکه بزرگترین اشتباهی که حالا شما توی استارتاپ مختلف بودی دیدی در نزدیک توی حوزه دیجیتال مارکتینگ میکنن، مارکتینگ رو اصلا بهش توجه نمی‌کنن. همین که گفتیم. همه فکر و ذکرشون فنی است، MVP است. در صورتی که ته قضیه این MVP باید وارد مارکت بشه. بعد مارکتینگ ما اعتقاد داریم، من اعتقاد دارم قبل از شروع تولید محصول اتفاق میفته. این عاشق ایدهش یه ایده به ذهنش رسید. آره باید بره و این ایده ارزیابی بشه و بعد تو مارکت شناسایی بشه و بیاد تست بازار رو بگیره، بعد برن توش. طرف به جزئیاتی فکر کرده توی استارتاپی که من هم میگم این چیزی که این گزارش تو تولید کردیم مال یه استارتاپ کسب و کار 10 ساله بالغه. من یک ریپورت تحلیلی توی تکس ماینینگ یه استارتاپ ولی اسمش نمیارم تا چند وقتی هم میاد بالا. میگم چقدر وقت گذاشتم؟ میگه 6 ماه. میگم خاک تو سرت. 6 ماه از بهترین وقت از دست دادی. بابا با همون گزارش اولم تو 2 میلیارد میتونستی بگیری. بیا من زنگ میزنم بیام با 3 تومن بهت بدم. با همون ایده نه باید اینم به اینجا برسه. نه انقدر کمالگرایی. آره کمالگرایی رها نمی‌کنی. میگم بابا با همین 3 تا گزارش تو رفتی، نمیخواد این دیتا کافیه. API هم که نوشتی بیا بریم. الان بازار هست. برای انقدر طولش داد. اتفاقا 2-3 هفته پیش دوباره مشاوره من مشاوره زیاد دارم، مشاوره میدیم بهشون. یه استارتاپ دیگر رو به من تماس گرفتن، مشاوره گرفتن، دیگه دقیقاً همون رو توی 6 ماه راه انداخته. یعنی از تابستون شروع کرده و شب عید داره میاره بالا. بقیه دیگه اومده بالا. آره اومده. کیف کردن. ایدهشون هم کامل نیست. نمیگم ناقصه، ولی حداقل که میشه پول گرفت از مشتری. راه میکنه. خیلی این اشتباهه رو میکنن. کمالگرایی خیلی رو زمین زده. خب دیگه کم صحبتمون متاسفانه البته باید جمع کنیم. خدا رو شکر. گوش این بیچاره‌ها واقعا دردی. من از همه شما عزیزان که این صدا رو شنیدید اتفاقا من واقعا جدی گفتم این صدا میتونه یه پادکست بیاد براش بالا. حالا بعد دروغات هم قشنگ گفتن. یه توصیه کلی بخواد داشته باشه، حالا توصیه که خیلی شاید دوست داشته باشه. یه چرا توصیه می‌کنن؟ میگن برادران نمی‌کنن. باشه دوست داره. برای بچه‌ای که توی حوزه دیجیتال مارکتینگ فعالیت می‌کنن و کلا مشغول حوزه مارکتینگ هستن، میخوام ببینم که شما بهشون چی میگید. من توصیه میکنم که عمیق شید. میدونی دیجیتال مارکتینگ خوبی داره، یه گاز میزنه به سیو طعم قشنگ میاد. یه ایمیلی میدنی مثلا یه چه میدونم ابزار یه سئو میکنه دو تا کلمه میاد بالا، یه
دو تا کانتنت می‌نویسی، چه یه سوشالی میری، 4 تا لایکی میگی، خیلی زود جواب میگیری. ملموسه. ببینی توی فضای فیزیکی اینطوری نیست. اینا عادت کردن، میخوان کارخونه بزنن، 3 سال برنامه‌ریزی میکنن، بیزینس پلان میچینن و الی آخر. تو واقعا میتونی برید یه دونه دوره اینستاگرامش هم امروز اتفاقا آقای کاظم زاده، آقای فهیمی رو به یک دوستان من گفتم واقعا طالب من اینستاگرام حالی نیست، بلد نیستم. در حد خودم دو تا چندان پست بذارم بلدم، ولی واقعا فلسفه در واقع اینستاگرام و رفتار مصرف و تحلیل رفتار مصرف رو تو اینستاگرام من واقعا بلد نیستم. توییتر هم مثلا خودم واقعا بلد نبودم. یه شب تا ساعت 3 و 4 صبح هورا وکیلی نشسته بودیم توی کرمان، هورا وکیلی بود و ناصر قانم‌زاده بود و مانوئل آنجاناس بود، من اینا توی هتلی بود. من رفتم پیش هورا گفتم ببین من نمیفهمم توییتر رو. اون نشست بیچاره 3 ساعت برای من توضیح داد تا یه خورده توییتر فهمیدم. باورت میشه من واقعا نمیفهمم. اینستاگرام هنوز من نتونستم بفهمم رفتار رو و تحلیل بکنم و استراتژی داشته باشم. گفتم فلانی من بلد نیستم. گفت داری دروغ میگی. من میگم گفتم به قرآن بلد نیستم، به خدا بلد نیستم. بچه‌ها خودت اینستاگرام داری فلان. گفتم آقا این که من خودم اینستاگرام دارم معنی نیست که میتونم بتونم کمک کنم. لامصب باید به یه حدی برسم که بتونم بهت راه کار بدم. یا لااقل گزینه‌ها ای بی تست می‌خوای بکنی ای و بی رو بدم. من در این حد نیستم واقعا. من گاه باشد که کودکی نادان به غلط بر هدف زند تیری یه چیزی اینجا خوندم رفتم تست کردم، یه چیزی اونجا خوندم یه چیزی اتفاق افتاد، ولی نمیتونم بیام به تو کمک کنم. بیا برو اینو بگو. خیلی جالبه. رفت مال معرض فهیمی رو نگاه کرد توی یوتیوب دیگه میذاره نصفه هم گذاشته، کفشش گذاشته و علیرضا کاظمی هم یه ویدیو ضبط شده ما داریم همون دوره شخصی خودمون مای گیم سات آیا رو براش باز کردم، گفتم برو ببین علیرضا کاظمی کامل رو گفته و یکی هم یاور مشریفر استراتژی محتوا رو توی دوره گفته. اینو نگاه کرد و اون روز سفر آورده بالا. شاید باورت نشه الان حدود یک هفته کمتر گذشته نزدیک 800 تا فالوور ارگانیک تمیز با انگیج بالای 15 گرفته. بعد زنگ با طالب ببین چیکار کردم، گفتم دمت گرم. میدونی میخوام بگم که عمیق بشی. حالا این خوشحاله بعد قره شده بود میخوام بهت گفتم آقا وایسا این دو تا تازه اول کارم. تو الان باید بری مثلا چه میدونم کتاب جیم بری رو بخونی درباره بازی شبکه اجتماعی، تو باید بری کتاب آرسلون رو بخونی درباره محتوا شبکه اجتماعی، باید عمیق شی، باید بری اون کتاب بهجتی چی بود جدیدن ترجمه کرده توی نشر قلم بازاریابی پر محتوا. حالا عمیق شو ببین تو لایه سطح میمونن. یه بازخورد اولیه رو گرفته چند تا فالوور یه خورده انگیجمنت شدن. آره بعد آقا طالب خیلی خوب بود ممنون. یه تمن تعریف کنم نه تو تهش نیستی نه تو تازه تونستی در واقع استفاده کنی دمت گرم. حالا برو عمیق شو، حالا برو بفهم چه اتفاقی داره میفته. هنوز نفهمیدی. من خودم چند سال نفهمیدم چه اتفاقی داره تو اینستاگرام میفته. برو و یاد بگیر و بیشتر این عمیق شدن توصیه که من به همه میکنم. آقا سئو فقط اینکه دو تا کلمه آوردی بالا نیست، فلان افزونه یوست نیست، نمیدونم کوف نیست. فهم درست از موضوع داشته باشه و فهم درست از کارا داشته باشه و سعی کن باید چشماتو ببندی. اون ماتریکس بود یه چیزی بس تو مخشون میرفتن تو اونطوری باید کار کنی. یعنی واقعا من بعد فیلم ماتریکس رو براش میذارم که تو باید مغزتو بس کنی به اون در واقع رنگ برین و اون الگوریتم هوش مصنوعی گوگل. ببینی چه اگر ربات بودی چیکار می‌کردی تو، چه کدی تو مغزت باید اجرا می‌شد که این اتفاق بیفته. اونو بفهمی. اون عمیق شدن اگه اتفاق بیفته خیلی اتفاق خوبیه. اون تو سطح باقی نموندنه. خیلی هم عالی. دیگه داریم میرسیم به پایان سال 99. البته بچه‌ها فکر کنن اپیزودو توی 2 هفته اول فروردین میشنون. عیدتون مبارک. عیدتون هم مبارک باشه و اینکه امید و هدفتون برای سال 1400 هم با ما ترمیم بذارید. 1399 اگر یاد باشه نوروز خیلی نوروز غمگینی ما داشتیم. کرونا آمده بود، به ما دروغ گفته بودن. ماه‌ها بود که کرونا بود و میدونستن و به خاطر یه انتخابات احتمالاً یا هر دلیلی به ما نگفته بودن. هاشا و کلا می‌کردن. تلویزیون به اصطلاح ملی ما دروغ رسما میگفت. یادت دیگه رفتن قم کو لعنتی. آره یعنی دروغگویی بزرگ. بعد اون هواپیما و اون دروغ بزرگی که گفته شد، بعد اون ماجرای قطعی اینترنت. ببینید اصلا مصیبت بود سال 98. اصلا آدم نگاه میکنه این مصیبت خیلی بزرگ بود. رضا شیرازی و 24 من براش تبریک عید گفتم امیدوار هستم، نمیتونم برات امیدوار باشم سال خوبی داشته باشی در سال 99. فقط امیدوارم حداکثر نصف بلایای سال 98 تا 99 باشه رو بشه. خدا رو شکر فکر کنم نصف بود. یعنی من فقط تنها امیدی که دارم نیست که اوضاع خوب و گل باشه. نه همش آره بعد من امیدوارم ان شاء الله نصف بدبختی 99400 باشه رو باشی ان شاء الله. که همینطور من برای همه عزیزان دارم که این اتفاقی، ولی برای خودم سال 99 خیلی خوب گذشت. یه قانون من دارم، وقتی بقیه کنتر میرن تو گاز بده. این آره من اینو کاملا خودم آره مالشون ماخره میگه من فقط وقتی بقیه تو میشه من اینو قبول کردم. و همین امسال مثلا ما در واقع اومدیم و یه بیزینس دیگر رو ران کردیم. همین الان دیگه ماشاءالله جدا شدیم، در 6 ماه هم نقطه سر به سر رد کرد و کمتر از 3 ماه که از اجرایشنش گذشته دیگه انقدر پول داره که رفت یه دونه
دفتر آرایش اجاری کردیم. خدمتتون عرض کنم که برای سال آینده هم دوباره بیزنس دیگه رو الان ایده شده و میریم جلو. وای نمیستیم دیگه، حرکت میکنیم. البته میدونیم ممکنه بخوریم زمین، البته میدونیم ممکنه که بازار لهمون میکنه، ولی از ترس عقب نشینی نمیکنیم. خیلی عالی. ان شاءالله که همیشه سلامت و موفق و همیشه همون بالا شما رو ببینیم مثل همیشه. بالا نه، کنار همدیگه، با هم کنار همدیگه. البته دقیقاً. آره ما با همدیگه و در کنار همدیگه رشد کنیم. آره بالا کسی بالا و پایین نباشه. سلامت باشید. مرسی که دعوتمون رو پذیرفتین. به نظر من که اپیزود فوق العاده بود. من کلا خودم خیلی استفاده کردم. لطف داشتید. مرسی که دعوت کردید. و اینکه بازم عید تمام شنوندگان عزیز کارگر مبارک باشه. ما توی کارگر پادکست که همیشه در خدمتتون هستیم. هر سوالی نکته چیزی هست اونجا کنارتون هستیم. عادل طالبی هم که دیگه معروفه دیگه، عادل سرچ کنید تو اینستاگرام. نه عادل طالبی عادل دیگه خیلی خفنه. آره عادل فردوسی پور. آره خب اون که اینستا نداره، اون که اینستا داره. نه عادل طالبی رو سرچ کنید تو گوگل. صفحه اول، دوم، سوم، چهارم، پنجم منم. کلا فکر کنم 20 تا نتیجه اول بنویسیم عادل. 4-5 صفحه اول منم. دقیقاً. آره خوبه. دستتون در نکنه که به این اپیزود گوش کردیم. امیدوارم که موفق و سلامت باشید. خدا نگهدار. خدا نگهدار.